سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان و هموطنان گرامی. پیش از همه خداوند قادر یکتای خوب به همتا را شکرانه میگم برای تمام نعمت‌های ارضی و سماوی و نعمت‌های رایگانش و بزرگترین بهترین اولین نعمت خوب خداوند نعمت ایمان است. ایمان به خدا، ایمان به پیامبران و فرشته‌ها و احکامات الهی. از این دیگه نعمتی بهتر نیست. ما باید شکرانه خداوند کنیم که نعمتی بهتری نداریم ایمان. اما بعد ما هفته گذشته یک صحبت داشتیم آیدی زنها خواهرهای رمالدار. خب در اونجا ما خیلی گپای در کوری گپای حتی سختم زدیم. نفرایی که گوش کردین و تماشا کردین الکی میدونین، زیرا در تاجیکستان علیه زنها و دخترای نمالدار زیاد مبارزه بردن و برده ایستادن. نه تنها درباره نمالدارا، ولی ما یک صحبت انشالله داریم درباره خواهرها و مادرهای بیرمال به ایزار، کرتای نیم اوریان میگن یا که نیم تنها. درباره یا انشالله یک صحبت داریم، زیرا ما هر کسی مسلمانه او دیگر رمال داره نداره یا که ریش داره نداره، برادر ما خواهر ما شیده میتونه مسلمان باشه. برای ما تنهای جمع درباره دخترها و زنهای رمالدار گپ نمیزنیم، ان شاء الله درباره زنها و دخترهای بیرمال هم یک روز گپ میزنیم. ردهای زیاد شد، ردها، تحقیرها و حتی کار تا درجه رسید که در داخل بزخانه یا که همو ملیسه خانه تهدید کردن و گرجت کردن که ما تو را تجاوز میکنیم. یعنی دختری به خاطر رمالش، ایرا شما میدونید که رستم استمزاده بود که بود یک مایور بود، خطا نکنم یک پلیس، و یادی ما باید نروه، او را باید ما نبخشیم. غیر از این دیگر زنها را حتی رمالشون مجبور میکشیدن یا که گپای قبیح در روشون در پیششون میگفتن. من اینجا 4 مصرع میگیرم با اجازت شما. بیا ای خواهر کمی ادب کن، بیا ای خواهر کمی خشم و ادب کن، این بی تربیت ها رو کمی ادب کن، بزن بشکن قفس های ستم را، حقوقت را از این نامردان طلب کن. این فکر بکنم کفایه، زیرا ما زنهایی در تاریخ داریم که غیور، دلیر، قهرمان بودن، بر ضد مردها مبارزه می‌بردن، چی برسه بر ضد تای دشمنک‌های عادی، بر ضد مردهای قهرمان، مردهای شجاع و دلیر را به تنهایی نابود می‌کردن، هلاکشان می‌کردن. از صحبت انشالله که الله رب العالمین ما و شما را یک تاثیر، یک منفعت نصیب گردانده باشه. از عکسی که در اکران معلومه، ما برای شما الکی دیگه ما کمک کردگیم یا یکی نشان دادگیم که ما چی موضوع در گپ میزنیم. همون نفرایی که چهره هاشون است در صورت، اونا ویدیوشون در پیش ما تیار است، انشالله در رفتی برنامه برای شما ما میمونم. و نام موضوع هم موضوع چاپلوسی یا که خطر چاپلوسی در جامعه. یکی از بیماری های خطرناک، یکی از مریضی های هلاک کننده انمی چاپلوسی است. چاپلوسی، اصلا چاپلوسی چیست؟ چاپلوسی معنی داره. من بعضی هموطنان را شنیدم یا که میخونم در بعضی کامنت‌ها بیچاره‌ها هم میدونم، میگم این چاپلوس میگه چی معنی داره، کیه؟ امروز ان شاء الله ما برای شما هم ویدیوشون نشون میدیم، هم درباره‌شون گپ میزنیم. این موضوع بسیار مهمه برای همه ما و شما که بدونیمش و اطراف یا زیاد گپ بزنیم، زیرا خطر چاپلوسی در تاجیکستان بسیار زیاد شد. چاپلوسی یعنی چی؟ معنی ادبیش کتابی میگیم که معنی کتابیش تملق، خشامتگویی، چرب زبانی، معنی ادبیش است. یک کمتر معنی کوچگیه که تری
ساده‌تر عادی‌تر شه بگم لگنبرداری خاکزنی دیگه اگر با دیگر چی شه بگم کمتر شاید که چی شه زن ها ما را تماشا میکنن با معنی های با بی‌معنی ترشن میدونم. خب پیش از برنامه ما یک پیشنهاد میخوام بکنم برای شاعرها، نویسنده ها و رسانه ها. نگاه کنیم ما شاعر داریم چی در داخل چی در خارج. شاعرهای اگر که واقعا در غم ملت باشن، در غم وطنشون دلشون بسوزه، باید علیه یا که ضد چاپلوس ها شعر بنویسن. یعنی چی؟ درباره چاپلوسی ما بعضی شعرهای گفتم کمی چی شد در راستی بی‌معنی چاپ شدن بعد اینجا نمیتونم اون را قرائت کنم بخونم. اما شاعرها، نویسنده ها شعر بنویسن که همین چاپلوسی را رنگ یک تحقیر میکنه که به شعرت همخه شعر بنویسن که مردم او را استفاده بر از اون جمله ما بنویس یک نفر یک شعر ما نیفتم راستی شعری که تری هم خنده‌آور باشه درباره چاپلوسی هم تحقیرشون کنه. هم خیلی شعرها در کاره زیرا ما باید که چاپلوسی را منع کنیم، سعی رای چاپلوسی را بگیریم که خطر داره، باور کنید خطر جدی داره، هلاک میکنه ما و شما مردم هلاک میکنه، نابود میکنه. یک مریضی بسیار گنده است، چاپلوسی بسیار مریضی گنده است. ایرا شریعت هم منع میکنه تو همین قانون دنیا قطعی همین ممکن است توریه نمیگیره، راست نیست. رسانه ها شاعران نویسنده ها انشالله که باور دارم که برای من ننویسین یا که به خاطر ما برای خودتون برای آیندهتون که شما یک شعر خوب باقی مونه درباره چاپلوسی که همین ما میخونیم چون دیگر نفرها میخونن که همین چاپلوسی بسیار عملی بده با شعر دیگه های. رسانه ها ما اصلا سه رسانه را میبینم در داخل فعالیت میکنن، یک میکروفون دستشون در این طرف نزد مردم میرن گپ میگیرن، نامشان میگیرم رادیو آزادی، آزیا پلوس و کم کم همون گازیتی پرس تجیه که اویلا. همین سه رسانه است که نزد مردم میروه، یا سوالات در بین چند نفر میپرسه از او گپ میگیره. همین اویدی چاپلوسی از شما خواهش میکنم از فردا میدونم که نمیرین زیرا کمتر برای شما عیب میشه که گپی مرا گویا گرفتین. یک روز نه یک روز برین از مردم سوال کنین که چاپلوسی چیست، یا یکی سوال بتین که همین چاپلوسی درست است یا نیست، شما چی خبر دارین در تاجیکستان چاپلوس هست یا نیست. و همین گونه سوال ها یک برنامه خوب میشوه و این راهی پیشگیری از چاپلوسی میشوه. زیادتر چاپلوسی ما در دوام صحبت میگم در اطراف یک نفره، همه مگس پشه میگیم، ما پشه در اطراف یک لاله شیرینی میگیم جمع میشه، یعنی رحمان. این پیشنهاد بود ان شاء الله باور دارم قبول میکنیم. اولا اینجا من یک حدیث رو بخونم، حدیث پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم درباره چاپلوسی است. پیش از حدیث بزرگترین سخن یا که دلیل ای آیت قرآن است. آیت قرآن میخوانم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فلا تزکوا انفسکم هو اعلم بمن تقی یا بمن تقی. سوره نجم آیت 32، سوره ستاره آیت 32 سراغش گفتم. پروردگار ولی چند آیت دیگه است این بسیار کوتاه خوبه دمیره اجرا کرده. خداوند میگه که خودتون تعریف نکنین یا که نگذارین دیگران تعریفتون کنن که خداوند میدونه که کی بهتره یا خوبتره. معنی آیه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که مرد، این حدیث متفق علیه ای، هم بخاری هم مسلم روایت کرده. مرد نزد رسول خدا علیه السلام آمد و دید که بر مدح و ثنای دیگری بود، یعنی یک نفر در پیش پیامبر یک نفر دیگر تعریف میکرد، پیامبر در اونجا بوده. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای فرمود پیامبر وای بر تو که گردن او را قطع کردی و بریدی و چند بار این جمله را تکرار کرد. اگر یکی از شما به مدح و ثنای کسی مجبور باشد پس بگوید به فکر من چنین و چنان است، و اگر دید که اون شخص در حقیقت مرد خوب است بگوید که انشاءالله اون شخص چنین است و حساب او نزد خداوند است و به خدا هیچ کسی را نزدیک و برتری نمیدهد.
یک حدیث بود درباره چاپلوسی. یک مرد در نزد پیامبر یک مرد دیگر تعریف کرده، مانند که در شما میکنه. پیامبر گفت که تو را چیکار کردی؟ هلاکش کردی، گردنش بریدی. یعنی تو تعریفش کردی. اگر آدم خوب باشه بگوش که شاید تو آدم خوب بودی یا که آدم خوبی، تعریفش نکن. آیت هم گفتم این روایت یا که دلیل های اسلامی بودن که ممکن نیست چاپلوسی کردن. دیگر حدیث هم هست، من قدرش گفتم، فکر میکنم کفایه. میگذاریم به موضوع دنیایی یا که موضوع چاپلوسی خودش. سال 2018 سال چاپلوسان بود. باور کنین یا نکنین، من اینجا چند تا نوشتگی دارم. سال 2018 30 می مرکز تحلیلی امریکا با این کشور می نویسد که در یک ماه در تاجیکستان 803 مدحیه‌نامه در وصف پرزیدنت امامعلی رحمان نوشته شد. 2018 813 کمه در یک ماه در تاجیکستان ما و شما، در تاجیکستان ما و شما در وصف پرزیدنت امامعلی 813 تا مرثیه‌نامه یا مدحیه‌نامه. سال 2016 نشریات ایرگرافی دوشنبه کتابنامه امامعلی رحمان در ادبیات بدیهی را نشر کرد که بیش از 2200 مدحیه‌نامه، یعنی که ستایشنامه درباره پرزیدنت امامعلی رحمان جمع شده بوده است. 2200 تا همین لگنبرداری یا که خوگزنی در یک کتاب نشر شد. 2016 2011 کتاب به نام اعجاز رحمان در نشریات عرفان در 372 صفحه چاپ شد که بیش از 200 شعر در وصف امامعلی رحمان هستند. چه فهمیدید؟ 2011 200 شعر در یک کتابش، 2016 2200 شعر و 2018 در یک ماه 813 شعر. همش مدحیه‌نامه، اما به لفظ عادی‌تر بگم بفهمین، لگنبرداری، کوسلیسی، خوشامدگویی، خوکشپی. اینجا صحبت از زیاد نکنیم. نواری اول میمونیم درباره چاپلوسی که چی میگه و کیه او. تأمین صلح و ثبات و رشد و نموی مناطق گوناگون کشور به آسانی به دست نآمد. آن نتیجه زحمت‌های شبانه روزی و جانفدایی اساسگذار صلح و وحدت پیشوای معظم ملت میباشد. این شخصیت در تاریخ ملت تاجیک به سابقه محض توسط مهنت، زحمت، جانفدایی ها، از خود گذشتن ها، قهرمانی ها و ملت صلح آورد. کشور در آتش سوزان خاکستر شده و نامید گشته را از نامیدی ها رهانید، رشد آن را تأمین کرد و این مملکت سرسبزی بخشید. فکر میکنم قش کفایه. این کمتر دراز گپ میزنه اینجا. اینا میگن چاپلوسی. کسایی که نمیدونن چاپلوس چیه یا چاپلوس کی را میگن، اینا میگن چاپلوسی یا که لگنبرداری، ای یا که خودشیرینکنی. یک مود زیادتر این خطی زیاد شروع میفهمم. خودشیرینکنی. رئیس کمیته دولتی امنیت ملی سیمومین یتیموف، همین نفری که شما آوازش شنیدین صورتش هم هست در اونجا. شخصی عادی نیست، یک نفر کلیدیه در بسیاری دولت ها. همین هم شاید بتونه که در تاجیکستان کمتر فرق میکنه، ایش به ایش زیده، وکیده به امنیت زیده، با مدافعه وزارت مدافعه به هر دیو زیده. در دیگر کشورها امنیت میتونه که تبادلات بکنه، نه رحمان امامعلی را چپه کنه. امنیت میتونه، قدرت داره. اما نگاه کنین یک رئیس کمیته امنیت خیلی لگنبرداری داره امامعلی را، لگنبرداری، خوگزنی داره. ولی بعضی دیگه بسیار تعریف میکنین، گویا که گارن آدم ظالمه و بسیار خطرناکه، ایتا میکنه اوتا میکنه، هیچ کاری نمیکنه.
این نفری که در پیشتون شنیدین آواز شد چقدر خوب زنی میکنه ای بای یتیم ای با بدون تا یک مردکی کلونی با اکادمیکی ولی با ایش اونو جکی عبرت گرفته یا که چی گرفته رقابت کردستن او با یک کتاب نوشته درباره فضیلت های پیشرو جکی را نمیدونین که با فکرم بسیار وزیر کارهای داخلی رمضان رحیم گنرال پالکونی او را من جکی میگم برای با مو جکی ها موننده با مو مونند نیست برای ما خیلیش میگم او با یک کتاب نوشته فضیلت های پیشوا شما تصور کنید من یک مثال میارم گاو یا حیوان فضیلت داره فضیلت گفته فایده هاش خوبی هاش مثال گاو فضیلتش چیه مثال شیرش میخری فایده داره ولی فضیلت بگن گاو چی که بیان که گپ زد میگوی گاو پوست لباس یا که چی میکنی کفش میشه استفاده کرده ای پوستش ای گوشتش خورده میشه و ای شیرش استفاده کرده میشه خورده میشه این میشه فضیلت های گاو او فضیلت های پیشوا نوشته چی فضیلت داره ما کتاب نخوندم راستی اما هم خیلی کتاب نوشته بود اوش با وزیر کارهای داخلی ای میگون کو وکیده با امنیت با دیگرش زیده اگه یا میتونه تبادلات کن یا دا عیب میشه و زپدلا باید باشد که چوپلوسی کنن یا دا باید زپدلا باشد یک دیگرش در چوپلوسی رو میگذاره هم یک نفر من چوپلوسی عروسی ندیدم تعریفش هم نمیکنم حرمتش هم نمیکنم قاهر رسولزاده سروزیر مملکت ایرا قریب یک سال ما پیگیری دارم بیچاره را محترمش نمیگن همون نفر محترم نمیگن یک ستوی که بیزه با یاد گرفته همین کارا میکنه میرم نکنه تمام انا یک بگیم که صفت مردی داره که چوپلوسی نمیکنه انسانی صفت انسانی چوپلوس آدم نیست در قطار آدم نیست چوپلوسی بسیار صفتی بگیم که یک حیوان ایده حیوان هم چوپلوسی را کنه میتونه خیلی شغال چوپلوسی کنه میتونه مولتی که موگلی را دیدگی هستین در پهلوی پلنگ یک تا شغال موگلی میگه خیلی با شمال بریم ما با شمال میرویم شمال میرویم برای همین ارزنده شخصی کلیدی نیست که چوپلوسی کنه اصلا انسان نباید چوپلوس باشه همین وزیر شما ببینید در رسانه ها نامشه همه خیلی میگن عادی میگذارن گویا یک شخصی عادی احترامش نمیکنه رژیم محترم چی با نمیگینش ای بای برای شما ای بای برای ما فرق نیست شما باید بگیمش که محترم سروزیر مملکت شخصی عادی نیست چی باش سروزیرش نمیگین زپدلو میدونین که حرمتش کنید و این ای وکیده را وزیر داخله را یتیم و دیگر وزیرا را شما حرمت کنید آدمای خودتون ای ما حرمتشون نمیکنم برای ما حرمت نکنین محترمشون بگین در پیش ما قدر ندارم اما چون عقل نخو نداشته باشن که همیون را هیچ که حساب نمیکنن دو نفر احترام داره در تاجیکستان یکی پیشوا یکی پسوا وقتی شهرداری میشه سرازه در حال محترم میگن یا که نوع پدرش چرا یورا احترام نمیکنین احترامشون کنه یک نفر یک مسئولیت داره در پهلوتون گنده خوبه هسته احترامشون کنین نواری بعدی این پیشای نوار موندن هموطنان گرامی کدامی که کمتر عصباش خراب باشه میتونه تماشا نکنه که کمتر نواری ریقت‌آور میگیم یا که علم‌آوره همیشه وقتی پیشوای ملت میفروه احمد شوی مسئول میگه خب یک بار با فیلم که کفایت دیگه پفتور نمونمش تکرارم این نفر کسی نشناسه رحیم کریمش میگن رحیم کریم دیگه ساکن کجا بودنش مهم نیست یکی از استادها معلم‌ها در دانشکده اسلامی هست میگن که از زن غر بیروید زن که استادش غره هم خیلی چوپلوس به دنیا نمیاد مثال بگیم که فرزند همین شاید چوپلوس باشه هیچ وقت قهرمان نمیاد اینجا ما یعنی برای چی رما موندم این چوپلوسی کردیسه این یکم بار نیست گریه کنه این گریهش در نشست ساحه در وقت نشست ساحه و در بین
حکومتی‌ها در بین همون آدمای حکومت گریه میکنه. این یکم بار گریهش نیست. این نقلش هم دویم بار شد در ویدیو ما در شبکه یوتیوبی پخش گفتم دیدگین. یک بار دیگه گریه کرد اون ویدیوش ما نیفتم. در نزد امام علی خودش ای مردم بخشش پرسید در نزد امام علی پیش انتخابات 2013 بود. پیش انتخابات 2013 گریه کرد. همین گریه همین نقلو. یعنی که امریکا گالیوود داره، هندوستان بالیوود داره که برعکس خیلی همیو. در تاجیکستان تا تولیوود تشکیل کنیم، تولیوود همیرا راهبر رئیسش مونه. نگاه کنین گریه داره. گریه خود اچشماشو نریخت. اینا من نمیدونم قضا گریه بگم، شیطان گریه بگم. ای در مورد چش همین گریه کردگی نیست. اینا میرا من ندیدم، من باور دارم که در مورد چش گریه کردگی نیست. باز امیرا برین طلبه دانشجو در تای دستش میخونه برین پرسن که برای پیامبر کو گریه که کامیرات کنه کو گریه که نمیتونه گریه کرد. برای چی گریه کنه؟ اما در اینجا برای چی گریه کرد؟ در بری احمد شوی مسئول بود که فهمید که رحمانو امروز روزی اومدن تو نبود. یا که در بری امام علی بود؟ نه در بری اوش بود، نه در بری ایش. این خودش یک کماندیر یا یک کماندون بود. در سالهای 90 92 95 با این گپ زدن نمیشید. یک آدم کشی تیار بود. ولی امروز میگم من توبه کنم مردم بخشش پرسید. ترا کی بخشید؟ این خیلی اکتیورا یک تگه گودک خطرناک هم پیدا شد سال 2020 ماه ینور. او را مانند همین گریه کرد در پیش امام علی. یاد داشته باشین من نامش فراموش کردم. از یک مکتب دیدن میکنن همین امام علی. در اونجا طلبه‌ای که افتخارنامه دارن، دیپلم دارن، نمیدونم درباره فروغ صبح دانایی کتاب است، هم خیلی چی جشنه یا که همین چیو دا میروپریاتی در اشتراک میکنم. کودک‌ها اونجا سین سالشون یک نیست، همه ششتگیان. مخصوص امام علی که جو میدونه همه کودک پرسپوس میکنن. چی میخوری؟ چیکار میکنی؟ چی شیدن میخوای؟ بعد میگه دکتر رو گریه میکنه. میگه برای چی؟ چی با گریه میکنی؟ بخچه تری امام علی پرخچم اکتیوره. چی با گریه میکنی؟ میگه بیمارم. در حال بعد فریاد میکنه یک کلی بی‌تابی دیگه که ایرا تحت نظارت خودت به پول توبت میکنی. اما یک هفته بعد دکتر گفتن هیچ بیمار نیستی کودک. شما میدونید که اکتیوری کردم کودک تو نیست. مسخره بازی کرد در پیش امام علی تو نیست، گریه کرد. یک کودکی گرد. یعنی که دو نفر شد. انا کودکم کلان شد مونند همین میشه. اما خیش همین کریم نباشه. گریانچک میگیم که دیگه نون دیگرش نگو. این حکومتی بود. یتیم فهم حکومتی، ایش هم حکومتی. یک حکومتی دیگر هم میمونه برای شما. شمای معظم ملت، پیش از همه من سرخطی مسئول جامعه مرکزی ناحیه شهردوست حسام الدین مراد می باشم. پیش از همه جناب عالی خدام مبارک شما را به این ناحیه شهردوست خیر مقدم میگویم. میخواستم جناب عالی فکر و عقیده های خود را در خصوص دهمین سالگرد عمل قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم های ملی که شما در کاخ باربد دای نموده اظهار عقیده نمایم. جناب عالی مثلا جناب عالی پیشنهادهای شما همه از اصل قرآن و حدیث است. همه سخنهای شما با شریعت مطابق است. در یگان جای قرآن و حدیث حتی کتاب‌های مذهبی ما درک نکردیم که گذراندن مراسم‌های دفن عزاداری با زهر چاروا یا که با خوراک‌خوری گذرانده شود. در یگان جا در نکردیم محترم جناب عالی. می‌باید که ما با شریعت و قانون حقیقی عمل کنیم جناب عالی. خداوند در سوره مبارکه اسراء می‌فرماید که این المبذرین کانوا اخوان شیاطین، هر آینه اسرافکارها اینها برادرهای شیطان هستند. خداوند میگوید من در کلام پاکی که شما برای مردم تفسیر کلام خداوند رایگان تقسیم کردید در سوره اسراء آمده است. این چنین در دیگر سوره ها آمده است که شما اسراف نکنید. خدا میگوید که من اسرافکارها را دوست نمی‌دارم. محترم جناب عالی، دیگر پیشنهادی که
شما کردید در باب خدنسور که حق خلق و وطن ملت دعا کردید. مثلا جناب عالی شما خدمت‌هایی که کرده به خلق خصوصا و دین اسلام، بزرگداشت امام اعظم، شما در خانه خدا در حق خلق و وطن ملت دعا کردید. مثلا جناب عالی شما شخص 500مین نفر مسلمان جهان هستید. این عنوان را برای شما دولت‌های خارج دادن. این افتخار ما است. ما خادمان دین جناب عالی در حق تاجیکستان عزیز اول دعاگو آن است که خداوند تاجیکستان عزیز ما را از بلاهای زمینی و آسمانی نگهبان باشد. پروردگار این ملت ما را همیشه نگهبان باشد. خداوند شما را در تار سر ما سایبان همیشه نگهبان باشد. ما یگان شکایت نداریم، فقط همین دیدار زیبای شما برای ما بس است. قدم‌هایی که شما رنجه میکنید شما برای ما بس است. خب این یکی از ملای حکومتی در شهر توز، بله شهر توز امام خطیبش بوده است. این ما یاد داشته باشین هموطنانی که در چی بودیم، برادرها در زلو، یک برادر اون آخر پخش مستقیم ایمو روزی جمعه روی میکردم تعریفی زیاد میکرد. این را میگن چوپلوس. یارا ما برای چی نیم چملو میگم؟ همین شما بعضیت خفه میشین گپی مرا خشکو نمیفهمین. من یارا نیم چملو میگم. نیم چملو برای ما ملو کی را میگیم؟ نفری که حق میگن، نه اون را ملو میگن. کسی که نتونه حق گفته کم کم از اسلام خبر باشه اون نیم چملو برای ما. همینجا در یک چی یادم زد، ولی قرار است در وقت زنگای تلفنی 2 نفر از پدرشون دفاع کنن. بچه‌ای 2 تا نیم چملو زنگ میزنن از پدرشون دفاع میکنن، خیلی حق دارن. هر یک نفر باید از پدرش مادرش دفاع کنه، این حق داره. انتظار میشه زنگ بزنن. این حسام الدین نگاه کنین چی میگه در وقتی برآمدش، میگه که او 500مین مسلمانی روی دنیا را انتخاب کردن تا مسجد معرکه امام اعظم تشکیل کردی. کتاب با قرآن با تاجیکی نوشته. میگه من از سوره اسراء آیت 26 گفت یا 27 خوندم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تبذروا تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین و کان الشیطان لربه کفورا. درباره اسراف، بله خداوند میگه اسراف نکنین، اسراف کارو برادر شیطان هم شیطان با پروردگار کفر ورزید، سرپیچی کرد از اطاعت رب. میگه که ما یگان شکایت نداریم، فقط همین دیدار زیبای شما میگه برای ما کفایه بسنده، همیشه تو در بالای ما سایبان باشی. رحمان معقول چید؟ رحمان فیرا معقول شده؟ چی به گپا گفت؟ این تحقیر با امام علی است. بچه و در بچه این گپا باید نگه، این گپای محرمانه است. خب اگر برعکس میشین میگفتین که یا راز نیازم یک عشق ورزی دارن، یک چی بگذارونش دکتر روانی یا که همو گروه همجنسگراهای ملا را بگذارونن که با یگون ترکیبش یگون چی نباشه. نوار دیگری خب این سراینده نامشان بگیرم خوبه. در عکس در اکران شما شناختنش رو که هسته دیدینش، مسلمه قادروا. معلوم است که این مسلمان زاده های مسلمه خودش علیکه تسلیم شده. قادروا
این قادر یک صفت پروردگاره، اینا میدونیم به فکرم. این دیگه گپی با ترجمه به فیلم نیاز نداره. زیهی پیشوا سرور ما آدمی آزاد هیچ کس سرور قبول نمیکنه. اینا بدونین به روزیتون غلام، کنیزک، برده یا که رب همیشه سرور داره و باید سرور داشته باشه. این نفر آزاده به فکرم، این غلام نیست. خیلی شاید میگن که بسیار دلسوفک ایرا مجبور کردگیان ای صحنه رونده نشوه، محروم نشوه، میبره در وصف شعر میخونه. اما گپش خطرناکه. میگه که ما شب روز همیشه این کلمه بردوام پستیانی میگه ما دعا میکنیم که تا سویابان در بالای سر ما باشیم، مانند اون ملای ماشینیک یا که ملای چوپلوس. همین نماز میخونه که همین گپا گفت. برای این پرسنش در حق امون رحمتی و چشم همین روز دعا کرد یا که نکرد. این گفته زیگه ما همیشه در وصف امام علی یا که پیشوای نازنین ما دعا میکنیم. دروغ میگم دختر. چاپلوسی نگاه که برای چه خطرناکه و گناه کبیره های. در چاپلوسی نفاق داخل میشه. نفاق کسی بفهمه؟ برای نفهمیدگی بفهمونه. نفاق در داخلش داره دروغ، ریاکاری، خیانت. وقتی آدم چاپلوسی کنه، انمی چیزا رو، انمی گناه ها را استفاده میبره، انمی عملای بد، انمی عملای حرام استفاده میبره. همین از دروغ گفته است. او دیگراش هم دروغ گفت. یگان تا یا همیشه در جهت دقیق امام علی دعا کردی. برای پرس که همین هفته نماز خوندی، در همین امام علی دیاد زد در نماز. با میگم که آزاده. هر یک نفری که آزاد باشه در وصف کسی طریق چه بنده و برده و کنیز غلام نمیگیره. نگاه کنید، تنهایی سراینده نیست. من اینجا چند تا نمونه برای شما پیشنهاد کردم. صورتش هست در اکران بو میگم. نفری هستن که یا چهره یا شخصایی که یک دم میشناسشون و من گلچین کردم. آیا شما فکر میکنید یگان سراینده بغیر از زمین نمیخونه یا که نخونده؟ خونده، زیاد نفر خونده. فقط یک نفر نخونده. برای احترامش به جا آوردن در کار، اما در داخل نیست. یا شاید در امریکا، بعضی وقت در کانادا. سال 2018 اگر یاد داشته باشین، صدرالدین نجم‌الدین نامش میگیرم. سال 2018 مجبورش کردن که در وصف امام علی شعر بخون. او در خارجه بود، نخوند. مردک واقعا ناموس داره، انسانه، چاپلوسی را قبول نداره، خشونتگری را قبول نداره، نخوند. گفتنش که تو انداز قرض داری. شما میدونید نه همین سراینده کسیش باشه، حتی سراینده طرف باشه، دکتر هم باشه، معلم هم باشه، یک ملیسه باشه، همو روسی میگن که پرو کنه، کم ترک جرأت کنه امام علی را خشونت نگه، تعریفش نکنه. هم کدام ساختاری، کدام چی وزارتی ده باشه، در حال یا کار روندش میکنن یا قرضدارش میکنن یا اون تهمتش میکنن. همین سراینده هم همین خیلی کردن. صدرالدین گفتن که تو از انداز قرضدار. گفت ما همه هر ماه شام میسپردم. کدام انداز کدام ما؟ نه بیای پیش گپ میزنی. شما تصور کنید بیای پیش ما گپ میزنیم خطیب. نرفتیسته و باید نروه. این اوضاع ما حتما به میرسه. نره که تو مجبورت میکنن باید برای تو زپدلا باشه. برای هر یک مسلمان تاجیک، برای چی میگم تاجیک سربلنده باید زپدلا باشه که فرق نداره او تاجیکه او غیر تاجیکه، تو بخیزی خشونتش بگو. این زپدلا باید باشه. نه باید تاجیکستان بروه در وصف او شعر نخونه. دیگه سراینده هم باید شعر نخونید. آخه من راه همین چیزی را میگم، با راهش میگم. با میگن که یا را مجبور میکنه که اینا من میگم آخه ای وطن بیرون شین، یعنی ای وطن یک مدت هجرت کنین. اونا سریا گرما برای چی میگم؟ سریا گاو هر گپای کمتر سختش میگم. برای هجرت نمیکنه، یعنی ای وطن بیرون نمیشه. در اونجا غلام یا که همون خشونت گفتم میشینه. اینا بردم بگنو محکمش کردن. چیکار میکرد؟ ای رحمان فقط دفاع میکرد. یگان گپ خوب کار خوب شما ندیدین که برای اون را محکم کنن. خب نواری بعدی. گنجی صداقت
ба ҳоли и мо гирьяк немо ки бахандем. ира мешиносем, аксиш ҳастай, овозаш бисёри шумо мешиносем. шумо медонед аксар мардами мо шумо тарафдор, мухлис, балечек ҳаводорои ҳамин сарояндаҳоам. ира медонед. ҳатто баъзеят шояд ами гапҳои ман сахтам бираста вақте ки ман сарояндора камтар гапи сахт мегӯм, камтар мегӯм, и ҳаққа дорам. Муллоро ҳам ҳаққа дорам, тирам дори. Шумои хеле ҳамватанои азиз, шумои хеле натарсед ки як муллоро як гапи хатои шадиди гапш бизанӣ, дар ҳол азоби раббулоламин, азоби худои боло да болот мереза осмон. Хеле нест. шумо медонед ки паёнбар, асҳоб, бузургое ки дар гузашта будан, худо раҳмат, мағфиратшон кунад, душманошон хатоишон мегуфт қабул мекардан, азоби худо намеомад. Агар хато буга ёки як дӯсташ хатои як нафарро дидӣ, мегӯиш. бо мегӯм ки ай осмон барои ягон мулло ваҳй намеяд ки хатоиша ӯ буга, мо бигем ки ӯ худаш мефаҳма, ӯ донотарай, баақлтарай, ӯ тамом ҳама чиза сарфаро меравад. анаи сарояндо и ҷамшед исмоилай аз дунё гузаштай. нигоҳ ки бо мегӯм ки ҳаводоро, мухлисо шояд ки сахтон бираса, и аз худаш чиза боқӣ монд. чандта студент, донишҷӯ омад гуфт шерои амира замзама мекунад барои Имомалӣ. ай худаш ҳам чиза боқӣ монд. шумо медонед ки ҳамин ай дунё гузаштай, ҳамин ҷамшед исмоил ай дунё рафтай, медонед не? Таги хок дай. ай худаш чӣ боқӣ монд? ӯ ҷони миллатай, нигаҳбони миллатай. ҷони тира чӣ ба натонист барқарор карда, вастанавид карда, чӣ ба натонист? тай дунё рафтӣ. дагиҷо мурд, кай мурд, киҷо да гурш кан ман медонам. шерша шумо бинед, қуръони миллатӣ, қуръони миллатӣ, раҳмони миллатӣ. агар ин раҳмони миллат мешид, ҳатман ай малакулмавт, ай ҳамун ҷони ту ҳифозат карда метонист, ту наметонисти бон бири, ай дунё намерафти ту. аммо ё бо мегӯм ки дурӯғ ай гапҳо, гапҳо асос надорад. 16 августи 2020 ай дунё гузашт ҷамшед исмоил. 16 август дар беморхонаи Истиқлол, дар ҷое ки беморхонае ки барои касалиҳои вирус COVID-19 омода кардагӣ буданд, ҳамон ҷо ай дунё гузашт. касе намегӯяд ки барои чӣ ё ки чӣ гуна ай дунё гузашт, яъне сабаби маргаш. ман мегӯм ай чӣ буд, пандемия, ай коронавирус ай дунё гузашт. зеро мавқеъ, макони бемории коронавирус буд бемористони Истиқлол дар шаҳри Душанбе. дар манзил ё ки оромгоҳи лучоб ба хок супориданд. ай худаш чӣ боқӣ мондами? ай худаш чӣ боқӣ монд? ин антари шеър. ма бо мегӯм ки ҳол мегӯям ки аз пишти мурда гап назан, не? ина ман медонам. дертар бародаро занготонро қабул мекунам. аз пишти мурда гап назан мегӯям, ин шеъри хатарнока. медонед ки шеърш кай биромада буд ва чӣ хел мардим мо камтар ҳишор шид, такон хӯрд. дуруст нест. ай бо мегӯм кадоми шумо бовар меяд ки Имомалӣ қуръони миллат, ҷонфидои миллат, ҷони миллат, раҳмони миллат бошад? нест охи ку. фақат ай мушкилӣ мегрезад дар рақс бозӣ кайфу сафо. бале ӯ дар сафи аввалай, дар девонагарию масқарабозӣ, бале дар сафи аввалай. ира ҳечка инкор намекунад, ҳақиқат дора, аммо дар гапҳои ҳақиқат надора. як чиз дигам бояд зад. 8 август шумо бинед, 7 август 7 август як сарояндаи дига мурдак. шумо медонед ки буд? Баҳром Ғафурӣ. 16 август мурд. як ҳафта пешаш Баҳром Ғафурӣ ай дунё гузашт. ай дунё чӣ хеле гузашту? ман ӯро ростӣ надидам ягон суруд барои пешвои миллат хонда бошад. ай дунё чӣ хеле гузашт? як прокурори Фирдавсӣ, ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе, Анварзода Исломи Қурбон, Ислом ба фикр номушай, ба ландкрузер медонед нархш чанд буд? 200, ландкрузер 200 кам аз кам $100,000 нарх дорад. кам аз кам нархаш. вале бо кадом маркаш буд, кадом сол буд, иш бо фарқ мекунад нархаш. ба ландкрузер шаб Баҳром Ғафуриро мегирад дар мошинаш бо як нафари дига бо худаш номаълум ки ба суръати тез дар як душанбеи хурд мезананд садама дар ҳолати мастӣ. ишам векеде гуфт, маст, пиён, нӯшидагӣ, сархиш мезананд, ҷо ба ҷо мебира Баҳроми Ғафурӣ ва ин нафар
بچه انواری کلش میگن یک تکستیل دویمون خورم وزمین بود یک وقت گفتن یا دست بریدن یا پوش بریدن. شما میدونید پرکرور نفری که ما شما را یا که دیگران را دله میکنه نو یوسف رحمان نو بزیچه یا که نو بیناموس بشرف همین نوع ما را میشنود دیگه گپوش گم میکنه. یوسف رحمان کسی نشناسه دادستانی کل پرکروری گنرالی گنرال پالکونیک در سخناشو که نشستوش میدونین چی میگن؟ اولا تو سوز گپ زد. ما چه خیلی گپ میزنم برای ما عیب نیست کمبودی ندارم مسئولیتی رسمی ندارم او مسئولیت رسمی داره باید خوش رو با آدابی گپ زنه نمیتونه با آداب گپ زده یوسف رحمان پرکرورک شبینه انورزاده اسلام قربان با لانکروزه وکیده میدونین چی گفت 9 اوگوست 2 روز بعد یا که امروزش به نشر کرد که نمرهای رقمی انورزاده قربان 57 01 JJ 01 وکیده گفت نمرهای ماشین شد. بعد از او وزارت حالتهای فوق‌العاده MTS گفت که نمرهای لانکروزری که در سر چنبرک قرار داشت انورزاده که اداره میکرد ماشینه 1991 KK 01 شما چه خیلی فهمیدین یک ماشین 2 رقم داره یک لانکروزر پیشش یک نمر بوده 5701 قفاش 1991 اوش JJ ایش KK شما ببینید این خیلی ماشین یا که خیلی نمر تنها در دزدو میشود. دزد برای چی نمر پیش ترانزیت میگیم که نمر ترانزیت هم نبوده نمر شخصی نمر رسمی دولتی این رسانه های چیزا نشر کردن ما تو در صفحه فیسبوک میرا نشر کردیم که یا دروغ میگن چی با وکیده نمر ماشین 5701 JJ 01 میگه وکیخش MTSش میگه که 1991 KK 01 کدومش روز میگه یک ماشین زدگی بود یک ماشین به صدمه رخ داد یک جیب بود لانکروزر فقط دزدو راهزن ها نمر پیش دیگه میکنن قفور دیگه برای چی برای وقتی که با سرعت بلند یک یگون راهزنی میرن کسی نشناسشون در کامera نمر پیش میغلطه در یک جای نمر قفوش میغلطه نمیفهمی نمر ایکی بود یا که ماشین ایکیه. خیلی ببینید بعد این یک مورشید بعد این سراینده ها یک سراینده ایگم او هم بیماری ویروس قربان علی عبدالله درگذشت 10 ینوری 2021 نمی یک ماه پیش بله این توبه کرده بود. اما اکثر سراینده ها چون میدونن که همین کسبشون درست نیست اینا شما کدومش میرین پرسین برای که سرایندگی خیلی بزم بازی رقص تری دیوانگری نه سومش حلالای نه کسبی حلالای نه آبرود میته او به حالتون میخوانه قرصک میزنن و طرفدار ریختین این سراینده ها شما خودتون این خشوتر میدونین بهتره که یک روی راسته که یک کسب خوب انتخاب کنید. این سراینده توبه کرد ای دنیا رفت و دیگران شاید ما علم غیب آگاه نیستن در کجا قرار دارن ایش هم خبر ندارم اما همین قشنگ برای شما اینجا گوش زد کردم نشان دادم که بسیار در حالت وزمین ای دنیا گذشتگی در حالت بسیار بیزه خدا که دانایی که در چه حالت قرار دارن با خب نواری بعدی خب این کی بود؟ یک مسافر در ناحیه جیلگاتول این مسافر چهرهش رو ببینید در اکران است. خیلی با میگم که چاپلوسی نمیره میگم موضوع ما برای چه نه کم تر پس انشالله اعلان میکنم برای زن چاپلوسی دروغگویی خودنمایی خودشرینکنی مگسی گردی لالی شیرینی این نمیاد. یک مسافر نمیدونم این در دنیا هست یا که دنیا رفته
میتونه که همین خدای پیش خودش جرأت کنه دوشو کنه با امام علی هم خیلی مسخره بازی که خیلی پریکول کنه امام علی را شوخی کنه همین کارا میتونه که نه یک نفر که همین خیلی یکم بار ملاقات میکنه پریکول کنه امام علی را اگر بگه که خیلی شوخی کرد کارا نمیتونه که و غیر از این خیلی دروغ میگه همین جرگاتو در وقت زنگو یگان تا جرگاتو بشه زنگ بزنه که همین کدوم وقت کی یاد دارم ما کتابایی را که خوندم یا کینویی را تماشا کردم نشنیدم ندیدم که یک نفر اومد باشه خوکو کارچ کشیده باشن خوکو تیلو شده باشن هر سال میگم یا جلگاتون دیگه خیلی میشه و این آبودیش دیگه میشه همین سال میگه با پای قدم خودت خوکو کارچ کشیده اونجا چند قبچه کارچکا یک جای دزدیدن آوردن در پیش چشمی امام علی موندن که خرسان شود این مسافر امو را دیده نفهمیدم که خیلی دروغ گفتی اما خیلی باور کنیم تو همین مسافر باید که ای پنسیا ای نفقهش گپ بزنه که چند ماه شده نفقهش نگرفته اینا حالت حسابات گفت که 41 میلیون سومانی را امانت بانک جای بگیم که خزینه یا که سوم دادگی نفقه خورای نموه 41 میلیون سومانی را دزدیدن پول نفقه خورا را درست نیست این همین مسافر نمیشد که از این که خشامدی میگوی یک دروغ میگوی گرود میسوزه درباره نفقه گپ میزدی نواری بعدی خوب میشوه انتخابات میشوه ما همین انتخابات هزارها جوال داد میتم خدا این ملت‌های یک 22 ساله با خدا که به دوستان نصیب کنه بچم دیگه بایسته اگر در همین انتخابات بچه مرا در قطار میموندن همین نوم خزانی در کو من نوم بچه خود مسد میزدم نوم شما همین نوارا میدونم که کمتر بعضیات سخت میرسه یعنی که عصبی میشین عصبی نشین با میگم که چاپلوس این خطر بسیار بزرگ داره ما باید که از چاپلوسی اولا خودداری کنیم دیگه هم راهی نجاتی هم را بکنیم که مردم چاپلوسی در دست نزنن برای چاپلوسی نروند این رو ببینید در نوحه فرخار پیش انتخابات 2013 کمپیره این بچه بزاره یعنی که بچه‌اش بزاره نخود فرزندی که کلانش کرده او در خدمتش و در آینده باشه میخوزی یک پیانوسکا بلوش میدونی میگم ما چوال قاب میگیم ما یا قابچه قاب میده داد میتونم که این مهنت هایی که 22 سال که به خدا که نصیب کنه به هیچ که نصیب نکنه شما میدونید گپش چی معنی داره اون نفر میگه که امام علی در حق ملت خدمت کرد انا کمپیر جنایت کرد گفته که مهنت های امام علی در هیچ که نصیب نکنه مهنتاش میگه در خودش نصیب کنه در هیچ که نصیب نکنه میگه ما دعوت میتونم که مهنتو در خود نصیب کنه و اگر میگه در این انتخابات بچه ما در باری نومیتون باشه نومش من میرم نومی بچه خود ما خط میزنم نومیتون خط نمیزنم چیکارش کنیم که این کمپیره نه چیکارش کنیم نه میگن که مجبور ما همین بسیار ما میگم میگیم ایش هم میگه او را مجبور کردن اوش هم میگه او را مجبور میکنن شما میدونید که با مجبوری ایدنیو بگذاری چی میشه حالت این ملاش مجبور او دکترش مجبور این ملیساش مجبور این کمپیرش مجبور او سرایندهش مجبور با مجبوری ایدنیو میگذارم جواب را کی میته شما میتونید جواب بگین ولی ما در رفتی چی میپرسم زنگو ما میپرسم که همین مجبور ایدنیو میروان جواب را کی میته میشه بگو که در قبر یکی از رکن‌های اسلام یا که شعبه‌های ایمان همیه در قبر سوال جواب میشه ما باید ایمان به قبر داشته باشیم و سوال جواب قبر داشته باشیم که از ما میپرسن من رب که من دینو که من نبیو که چی میگه لا ادری گفتم میریم یا که ما مجبوریم گفتم میریم چی میگن در قبر تو که بعد ما مجبور میشیم با میگم که ایو نسل آینده را چاپلوس میکنن این هیچ دگپای این هیچ دگپای که ایو یاد میگیرن ولی همین برای چی نمیگپا میگن این همین کمپیر برای چی نمیگپا گفت ولی هم بسیار میگه خیلی دروغ گفته همین گپا میگه یا که شوخی کرد همین گپا میگه رحمان وقت در هر ناحیه میره این مثال همین فرخورد میره و یک ورقه در دستش بعد نقل میکنه از سال 92 یا که از سال استقلالیت در ناحیه فرخورد 4 مکتب بود الحال امروز اون با
40 مکتب تبدیل یافته است که این باعث افتخار است. یا که میگه در سال استقلالیت در دهه نو بنیاد شما اگر 50 دانه حیوان 4 شاخدار بود، امروز اونها به 300 دانه رسیدند. این همین گپ ای سال استقلالیت میگه چی بات یک هر سال قریب سفر میکنی ای سفرها یک سالت بگو دیگه جامعه برش 20 سال اوسره. انا برای همین که اینای گپای قوازیش اینای سفسطه و افسونوش مردم بیزورن خوشو نگیره گوش کنن، نتای کمپیر کودک هم میبرن بابا جانی من دیل جانی من ما تو را دوست میداریم ما تو را انتظاریم، برای که دقت مردم را جلب کنه. یعنی که یک خوی آدم میپرده اینا از اینجا بسیار شما بگن که یک خنده هم میکنید در این ویدیو. برای چی؟ برای که یک اینترس نشه، همون جلسه اینترس نشه در مردم. نمی رحمانوف همین کارا میکنه. جلسه مجلس همون طولو همون صحنه را یعنی که یک عجایب کنه ده طریق کیف کنه آدمو. برای ما در همون صحنه‌اش یا که همون میدانش یک نفر میبره یک نمود میخونه که مردم کیف کنه هیشور شوه دقت چون جلب شه، نفر دیگه یک چیز بعد اول میگه اگه بیا امیر روچکم بتمد، بیا امیر روچکم بتمد، بیا یک ساعت میگیره بیا همین ساعت بتمد اکه. زنگو باشن مرحمت زنگوی شما را انتظاریم. اویدی موضوع چاپلوسی خطر یا در جامعه نگاه شما نظر شما را میخواهیم در این باره بشنویم. نمرت برای تماس الو. سلام علیکم. و علیکم سلام. بله در پخش مستقیمی مرحمت اویدی موضوع فکر نظرتون رو میشنویم. مردم دیدن سخت میسود برای شما. برای من؟ پدر و مادرت. من کسل نیستم. چی با دیلت میسوزه؟ دیلت به یک آدم کسله یک آدم بیمار بسوزه. این موضوع خطا یعنی؟ موضوع خطا فکر میکنم. نه من راستی گپ دیدم برای پدر و مادرت میسوزه. راستی گپ برادر. چی با؟ سبب؟ برای که ما راستی گپ ما خودم پدر دارم مادر دارم مثلا که ما 23 ساله دنیا گذشتگی تا حاضر دل جگرش سوختگی یا بچه خشوی نازنی مثل شما یا بچه خشوی نازنی تو دست دارید ما برای همون دل میسته و پدر مادرت که چند قد دلش بسوده برای خب برای چی؟ تو سبب شو بگو گپ هم میگوی سبب شو بگو که برای چی دلت میسوزه؟ من چیکار کردم؟ من در زندان نیستم که دلت بسوزه با من آزادم. خب برادر من گوش کن برادر من مقصد من چیه که کنکرت نبگو که فشار ظلم تهدید تحقیر میره بالای پدر مادر در این گپا بگو خی عاشق گپا بگو. بله برادر من نمی گپا گفته نه من فکر میکنم اولی گپای ما قضایی رژیم تاثیر نمیکنه. من اون وقتی میفهمم تاثیر شکی شخصای کلیدی شخصای رتری رسمی خدا برادر جان کار ندارم من دل من برای پدر و مادرت میسوزه برای خود نه برای پدر و مادرت میسوزه با خدا برادر. چیکار کنم این نگاهیت چیکار کنم؟ من خواهد صبره پیش پدر و مادرت برای تولیکس من شد مثل چی خطای گهی میبخشنش بخیر بیا و برادر چی در کنم یا بچه نوزن یا زن و یا تولیکستون از زندگی تفیش با برادر چی در پایره دو مشین اگر ما بگم پدر مادر در پیش من چیکار میکنی؟ با چی فکر میکنی؟ من والدم که اینجا پدر مادر در پیش نیسته برادر. تاگی جوان تا جو میدونی که در پیش من نیستن؟ غیبانه میدونی چی؟ گوش بیستم برادر. میگم تا اگه جو میدونی در پیش من نیستن تا میره که یک جواب بده تری که من قانشم. من 100% میدونم. آخه تو 100% کارمند امنیتی که تو 100% میدونی یعنی امنیتی رو میدونن یا که وکیده بزرگ.
دیدی من برای پدر مادر خیلی یک اپا خوارای دیگه هم استواکی مثل قطع داره قطع داره مثل آبیارم دل تای قاب شپم آبیارم خدیل تا آب شپم اگه اینای کم اینه که با همی دل آدم میگن چند قای دل آدم نمیدون چند قای هم قد با فیلم است همین خطی خاموش میشوه دل آدم یا با کلا دوست ندارم دبونه تلفن شپم تلفن چی میشوه میسوزه با فیلم مگنه دبونه تلفن رو همه شبیدن دل تر میشی خنک میشی پروردگار که وجود باشی زنده باشی پروردگار که اما داغوی همه من داشته برادر ما یکم گفتی مالی رحمت کلام برای فکر خوبت یا که نظر دلسوزید کام نیست برادر در خدا خب یک زن دیگه قبول کنی الو الو سلام علیکم سلام علیکم. و علیکم سلام برادر در پخش مستقیمی اوید موضوع فکر نظرتون رو میشنویم موضوع برای همین چاپلوسا بوده. بله موضوع بسیار گرمه این موضوع بسیار در کره سو در کره همه 50% خلق خودش چاپلوس شده آخه. چاپلوس شده بس شده هم بسیار شده. آخه انا میرم میگه که چیکار کنیم چیکار کنیم و مرد گفته خودشو نمیگردن در هر قشلاقا خونه هر یک خونه در یک تا دو تا بز چاپلوس شده. سر راه عینگاه شما برادر عزیز عینگاه شما سر راه همین ما چه خیلی میگیریم یعنی که رشکنش کنیم ده سر راه ایره همه برابر میخیزه. نه چاپلوسی بخستن ای برادر عزیز چاپلوسی بخستن این دیگه چی موضوع رب نداره بخستن چاپلوسی نفری هست که مثال برای یک وظیفه شیرین میکنه میخیزه گپ یگون تعریف دروغ میگه یک نفر که دکتر برای یک کار دیگهش یا در تنهایی میشه که یگون چاره‌اش رو ببینی یعنی که نصیحت میکنی یگون همو یاردم میکنی که این بیماری نجات بیابن و یا نصیحت نمیفهمم و یا در هر یک خونه در هر یک قشلاق خیلی چاپلوسا پر شده گه بزی همین خیلی بزای امنیت همسایش هم میفروشه همسیبش هم برده میفروشه یوره همه یک قشلاق در مثال یک تایم هم قشلاق جمع شوند یک شرمنده شون کنن و دیگه بس میکنه بله چاپلوسی بسیار خاراکتری بسیار خاراکتری بیزه ای دست بکشین توبه کنین این یک بیماریه برادر عزیز یک بیماریه چاپلوسی این یک قشلاق دا هر یک خانه دا یک تا دو تا بز پیدا شده بزای امنیت بزای سلسویت بزای MVD بزای KGB همین هم پر شده یک خیلیش منصب هم نداره پروست همون بخونش آمده بخونش میره با یک گناه میکنم اگر بزی سر میکنم برادر خود چم میفروشه همسایه خود چم میفروشه خش خود چم میفروشه همسایه چم میفروشه در کش اکا و دادر پدر خود چم میفروشه خیلی اینا میگن که قیامت سوز میگن یارانه قیامت چون سوختگی قیامت چون سوختگی اون او داو چی حق و باطل در صدای مردم میبروین همین باید همو امنیتی گفتگیان که همین سفید باشه سیاه بگو سیاه میگه یک گب ده میسته تمام و دیگه اگه سوتاو نمیخوره بله برادر اگه گفتنی آخر داشته باشی مرحمت با زنگوی دیگر را قبول کنیم که خیلی ما اون گپ زنیم امروز و گفتنی که همین چاپلوسه نیست شوم آمین انقلاب آمین تشکر برادر تپک استعفا تشکر خب یک زنگ ای تاجیکستان من قبول کنم شاید که فرزندی کی باشه اما ده تملوها باید که در تماس برن که ببینیم خیلی دفاع میکنن پدرشون یه از تاجیکستان نیست الو مرحمت در پخش مستقیم میشنویم سلام علیکم خزین برادر شکرانه خدا در پخش مستقیم مرحمت اوید موضوع بسیار کوتاه صحبت کنه گوش میکنیم اویدی چاپلوس ها برادری بله یک
بله میتونیم چاپلوسو را دیگه همه نتیم این بیماری بزه و یه را احمد دادن در کار این بیماری میگذره رنگ ویروس هست من میفهم برادر یک روز هم دعاکشون دو میکنی خدا هدایتش کنه میکنه نکنه بله باید میشه آخه میچسبه در دیگر در نسل نوراس میچسبه برادر ما برای چی میگیم که یورا یک راهی را بیاویم که پیش راه شیم صد راه شیم که در دیگران نگذره نسل آینده همه چوپلوس میشوه خطر کلان داره اکیش برادر جان اکیش شلو اینو شما پیشنهاد میکنین که موقع همیشه نداریم شما برزو مقصد اگه چی آخه آزی خودت نه یک پیشنهاد کردی که گفتی دقشون دوم میکنیم این هم یک پیشنهاد هست این پیشنهاد آیا خداوند هدایت چون کنه این نکنه و خیال مو ایمانشون ضعیف فایده وطن فروخته این هم یارا میگن همین چوپلوس ها را وطن فروخت ملت فروش میگن همین باور که برادر همین تو با پایگیری میکنیم باور که چی حاله چی روزه جویش می علامت میکنه نورای ماندم یگان تشد خوب تماشا کردی گوش کردی که چی میگن نورای برنامه دولی سال 18 داشتم برادر چون همه شدیدم علام میکنه که چی کنی این غریبی در کور کرده گشتیم مقصد ما همیشه دورین را کرد مالی سلامت باشی برادر با دیگر را قبول کنه گنه مالش برادر جان پناه الله برای خداحافظ. موفقیت انشاءالله زنگی تاجیکستان رو بگیره الو سلام علیکم و علیکم سلام الو آو در پخش مستقیم گپ زنین گوش میکنیم سلام علیکم اکرش خیلی خوب و علیکم سلام خوبم تنجیم آیدی موضوع چی گفتنی ها داریم فکر نظر تمیش نوی اکایا سخن دارم درباره همون میلیسه ها اها همون اونای میلیسه را بگم قرار نکن ملیسای چوپلیس هم میگه زایبات میکنه هر روز میخوابم پراتکاوت میکنه آدمگاری ندارن نمیفهمم بیچاره معاش و خیلی هم 70-80 سومونه و کنش نباید ایره بیا و اویلک شد چی کنه پرکنه معاشه یا زایبات میکنه یا دینا خوابیدم دست یکم شکسته بود و بالیس رفتی سبدم خوابیدم پراتکاوم کردم خیلی دست یکم شکستگی با رفتم دویم باره خوابیدم دویم باره پراتکاول کردم در یک دقیقه دیتا پراتکاول گرفتم اونو همو در دست پروتکلش میمونه داخل چون نمیمونه و در روز ای طرف همو وزارت داخله باشه که همو چی بازرسی دولتی اتومبیلی همو چی میگیرن دستور میگیرن هر سحر که نمی روز باید 50 تا پروتکل بیاری و دیگه 200 تا 300 تا دکیسه شونه در برشون در پپکشون 50 تا تیار میکنن با دیگه با او چی را گزارش دادن دیگه شد دیگه همو خیلی شما پول میگیرن یا که فریتون کده رفتن میگیرن او وگه این باید او برن در اوجه شف دستون بتن همو بعضی همو رها با نرخ داره همو را میدانی برادر رهای میگن که روغانی رهای گرم رهای سرسوم سومدار رها با نرخ داره که هر گایی در هر ره نمیتونه ایستاده من درباره همون امام علی رحمه یگان چی گفتن ندارم لیکن همون درباره ملی سعود ضعیفت کردن که ریوالیوشن کردن که اون نچانک ملی سعود غیره ایواز کردن که همشون گرفتن در کار فهمو برادر پیغام رسید انشالله با در تماسیم زنگ دیگر رو قبول کنیم خب خداحافظ سلامت الو سلام علیکم و علیکم سلام روزه نکه خوبه شکرانه خدا انشالله که شما خوب باشه الحمدلله خوبه چی ما نشد این موضوع کنه که یاده سخن بگم مرحمت آزادی سخن که اگر کوتاه کنی با خوبتره یعنی کمتر چی باشه کرات گاب نیست همین چوپلوسو دار شخصا همین چوپلوسو من میدونم که
98 یا 95% خدا اگر دروغ نگم اکثریت نمی نیچتدنیکو انده با زبان کوچکی بگیرن داونم کابینتو شدگی لبوی همون گلونی میتش یک کسی یک ده کسی یک بانگد پو گیزا زدگی تیت پیت زنگ میزنه لبوی گپا گفتن میگیره اکثریتش رید که زنگ میزنه ادکوات نگب میزنه خیوشه نمیدونم اوش ممکن یکون مقوماتی باشه اکثریتش هم خیلی خیلی اگر اون گپ زنید معلومه که بچه کوچه میدونی که بعد اون کیفی کیف شکت لبوی گپ میگم نه جاک ما مسافر کمپیر هم بودم با کیف بدن نه اکه اون خیلی کوشا نمیدونم وش نسام دلی چوپلوسان آخه می ترسن نمی نسام دلی غیرت مردم گرفتگی ما او روز یا ویدیو را تماشا کردم یک از ماشین میبره اتای همه ماشین بریدگی دو میکنه اون دو میتام ماشین بره میگه جنوب یولی نگهبان تون باشه یارب با خدا این هم مقصد همه هربای مردم گرفتگی آخه مردم اون چند قره حرکت میکنه تای گفتی گپو اون چیوی اون دابه درویت یکون اون میگوی یکون مکفو چون میتبروی میکنه ها من میگم که ما امامعلی را دوست میداریم امامعلی نمیبره بگه دونه به دونه که من شما را دوست میدارم این همین سراینده را نمایش که گرفتم ای دنیا گذشتن سراینده معروف هنرمندای مردمی بودن دولتی بودن شما در اونجا شنیدین که همدردی بیان کرده باشه بین هم جمشید اسماعیل نفری که گفت تو جان ملتی نگهبان ملتی قرآن ملتی یک چیزایش گفت که امر همدردی بیان نکرد اینا من میدونم خیلی که ما با خدا اول همه شما را گوش میکردم خیلی مرده گوری اعتقاد تو نداشتم اگه حاجی را مرده گوری اعتقاد تو ندارم خدا میدونه در دل شما چی گفت او امامعلی نسام دل خدا زده و دامد امامعلی هم اینا مقاماتاش وجه ایرادر بروماگی هم بگویم نه که با خدا من مرده گوری نه یکان تتون در اعتقاد ندارم کی اعتقاد داری؟ کی اعتقاد داری؟ باید یک نفر باید اعتقاد داشته باشه در یک نفر مثال بگیم پیرو یک نفر باشی باید کو اینطوری نمیشه که اعتقاد محمد اقبال خیلی چیست معلومه که خدا ترسه اون در کمتن خیلی اعتقاد هست ایتاک بگویی که ما را خیال چوپلوس نه که ما پشتی امامعلی را گرفته استم او همش یک خدا زدن شخصا ما سمیه ما ایامو جبر بسیار دیدگه ما پدرام نمیگومه نسام دلی خدا زدن فهمم این هم خیلی کاریچی خب خداحافظ برادر خب آدمی وای بله آدمی وای الو الو سلام علیکم برادر سلام علیکم مرحمت در پخش مستقیم اویدی موضوع یگان گفتنی داشته باشی فکر نظر تا میشنوی برادر پیش از همه سلام عرض میکنم به همه شنونده های برنامه شما و گفتنیم که همین برادر زاید ما یک چیم نمیفهمم همین مسئله چون بسوده یعنی دیده ایستن که چی گپ شده ایستای چی خیل وضعیت چی خیلش کمی میکن همینو کورن کرن یا از عقل بیگونن همینوش من نمیفهمم که با چی خیل طرفداری میکنن همین رژیم هم و مگسای گردی لگن شیرینی هم گفتم که اکنون او شیرینی فقط برای همون خودشونه یا که یک روز من همین خودم شیشتم فکر کردم ده بینید برادر همین
یک مثال عادی یک بچه های میبرویند 18 ساله 20 ساله یا از وی هم جوانتر همین با تمامی بود و شدهش در کار شود اگر برآمده خدا کتیمو شیری اوچاش کتیمو همین چی کتی پورش قسم میخوره که نه میگه و یا حقم میگه نه میگه و یا مردم فریبی نمیکنن میگه نه میگه همین در تاجیکستان میگه عدالت سعودی هست و قانون هست و قانون عمل میکنه و هیچ کس زیر قانون کار نمیکنه و هیچ کس پورا نمیگیره و پاسپورتی نیست و او تاجیکستان نگفته از نشه دیگه جا را گفته تاجیکستان نگفته بعد آخر برادر خیلی بودم دا علام نمیکنه اینه بینید که من بسیارش دا همین کامنتاری رو دا می نویسم من میگم گوش کن همین نبیره همون چی هست که نبیره همون باید امام علی گفتنده هم همین زبون همین رو باور کنید ابلیسش بگو میشوه ابلیس نام خشوه بد نیست یک نبیرش او وای خودش مثال چند سال است اما اسماعیل جانش نمیدونم 20 ساله باید باشه آقا چه جانش نگو همین اسماعیل جان میگویو داخلی کویچکه میگویو دیگر چی میگوی بیا چی 20 ساله بچه اوش میلیارد کتی گام میزند با ای کجا همون سومو ای کجا برادر چهار خاکشپی دیگر رو در گردش جمع کرد تعریفش میکنن که صاحب کاره یعنی او ماشیناش میبینیم او کاروفر رو میبینیم و این یک دیگر چی رئیس شهر رو با رئیس مجلس نمایندگان و چی ماندگی این خدازادش واقعا سواد نداره این کاروفرش میبینیم او من راستی در اطراف گپ زدم زپرنا میدونم برنامه تماشا کردم با چه شاورد دوشنبه دا از ایسکا سوخته ایسته بودیان یک ایسکا $30,000 بوده کجا دا توگری میگیره همی یک اصنافکا $30,000 تصور میکنه او را هم یکان صاحب کار ساز کرد استه بو خیلی همون فیرمی خودش چی اوستو گروپ های همون اوی هم فیرمی خودش بوده $30,000 دا یک حوالی میسازی یک 2 اتاژه وایش کتی 2 اتاژه دومش کتی $3,000 با اگر سوخته باشد همون یک اصنافکه سوخته هر یک اصنافکه $20,000 کار کرده ایسته با کدوم تو ای عقل بیگونش که کار شده کور شده با میبروی طرفداری میکنی ای همون با عقلون یک بار همین یک روز یک چیه تماشا کردم یک بچه که اومده اساس گذاری صلح ملت و دوبای و چی افته یک مچو مردمی خلق مچو این میکنن و بای میکنن که بای سر و فرمه وی میبینی ای همه جا برادر پیش گپ بوده همه جا لگن برداری میکنه اومده ای همه جا نویش مهم نیست گپی من کجا دازه مقصدی گپی من اونجا ده که همون سر و فرمت گیر همون گردیرو تا همش جمع کن بر بزرده نرخش بین یک تا میبچه دوی گروبی شدم یک تا تروسیه که نبیره همون رامون همون وی میپوشد همون اسماعیل جان میپوشد یک تا تروسیشه نرخش ندوده چی میبروی با وی طرفداری میکنی تو؟ این نگاه تو برادر سعی رای همی را چطوری ما بگیریم هم چاپلوسی کم شما که پول نیای بایم بروا با کلی بیشتر با فکر من همین خیل چی کردن در کار که همین خیل کامنتاری رو نوشتن در کار همین خیل برنامه رو تشکیل کردن در کار که تو یک دانشجوی سوم داده خونده ایستی مثال چی کرده ایستی اویرا چی عذاب و مشاقت کشیده ایستای اگر مادرت پلیوبیش چقدر پی نیو ویوی این گشتش بین و این کارش بین
همونه گشت کرشه بیشتر ویدیو کردن در کن، بیشتر نشون دادن در کن، خب بین دو با بیشتر رازیدم بازی هست. ما نمیگم که نیست بازی هست، لیکن با از این بیشتر کردن در کن که همون جوانو بین دو این قدر این خیلی کلش کار کنه که گوید داخل نه این نظام دل اینو دوست بوده است، من طرفداری اینو نمیشم گوید. فهمو در فکری من همیشه فهمو پیغام رسید برادر. انشالله اگر راضی باشی همین سخنات پرچه کرده در شبکه میمونه علایده که پیغامات به همه برسه. بسیار من خرسند میشم بالا. خب خداحافظ، انشالله این کار حتما بکنیم. سلامت باشید. خب الو الو سلام علیکم. سلام علیکم برادر ضعیف. انشالله که خوبه. اویدی موضوع یگان گفتنی داشته باشه، فکر نظرتون رو بشنویم برادر. خب من در این باره کروستی قطعی اکی سپرو زفر گم زدم، باز هم با در باره چاپلوسو که رفت، باز هم در اینجا میخوام بگم. خب این چاپلوسو همون بزرگوهی که در همون محله ها هستن، روی روشا قطعشون گب زنی خود ترمه میشه، خب جریمه میشه، خب دیگرش میشه، قطعشون گب زدنی میشه و خب این یک راه دیگر. خب این بسیار در فکر من بسیار تاو میخوره در مدرسه ما که همین که فقط شبانه میری و اما در تنهای دوارشون مثل که حاضر رفتست هست همین غلبه اما که نویسته هم میگیری نامش همین نویسی چاپلوس، دوامش امامالی تولیس شده نویسی. میبینیم با اصلاح نشوان با نویسته هم میگیریم این کار بسیار تر کردن در کار. فکر خوب اگر بتونیم انشاءالله. من برادر سهراب هم گفتم انشاءالله ساق سلامت که رفتم مکرشتم من این کار حتما سر میکنم انشاءالله. اینم یکی از فکرهای بد نیست انشاءالله. انشاءالله. یگان گفتنی دیگر داری برادر؟ موقع تنتم به خدا، الله نگهبانتان باشد. خداحافظ. الو از تاجیکستان. الو در پخش مستقیم گوش میکنیم شما رو. آوازه ما اومده سر؟ بله. سلام علیکم. و علیکم سلام. من یک سوال داشتم اگر امکانیت باشه. اویدی موضوع یگان گفتنی نداری؟ اویدی موضوع اویدی موضوع سوال نته، فکر نظر تا بگو. فکر نظر من میگم اول سوال ما اگر امکانیت باشه جواب بدیم، بعد من فکر موضوع آخه این جماعت چی نکردم، من از مردم نگفتم مرا زنگ بزنید سوال تین، من هم سوال شما را جواب میتم یا که میدونم. اویدی موضوع فکر نظر تا بگو مرحمت گوش میکنم. سوال بود در جواب سوال شما من گپ دارم برای اون قدر. در باره موضوع هم گفتنی نداری؟ در باره موضوع گفتنی دارم. آخه شما برای چی از بس بیرون میرین وقتی که شما موضوع را مونده نمیشه؟ آخه هم فکر نظر ترد اویدی موضوع میشنویم، من چی سوال میتی؟ سوال این سوال شخصی ایمنه به خودت بگی این مقصد این همیشه شما ناراضگی هست چیه؟ نم قدر شما فهم تمام از چاپلوسا تمام جواب تا گرفتی یا که نه؟ چاپلوس که چه خیلی آدم گفتنی در نظر خودت اینم شخصا در نظر اینگاه من نفری ما با لفظی تری گروبی تر میگم برای به ادبی بگم. بله این موضوع خطای راست میگه برادر نوشته موضوع خطای. چاپلوس اینگاه ما نفری کسالیست، لگنبردار، خوکشب و فکر که فهمیدی چرا میگن یا که نفهمیدی؟ نفری که مقصد ننگ دارن ناموس یک آدم برای وظیفه‌اش برای وای چیزش بله خود شرینکنی میکنه، خود شرینکنی دست بوسی میکنه، خود شرینکنی بیانه که برای پدخلمی ها تو بله انا شما یک گپ توری نسا چوپلوس هم خیلی آدم میگه برای چی آدمی که حکومت طرفداری کنه وای چوپلوس آدمی که شما را طرفداری کنه وای چوپلوس نه شما دا خچ شیرین میکنه شما دا خچ نمایش میده برای چیش هم چوپلوس نه اگر که دروغ بگه چوپلوسی در وجودش دروغ تر ریاکاری داره اگر گوشوام چوپلوس موجه موضوعی که برای حکومت برای همین چیزا گفته است اون موضوعی که خودت میکنه باید یک حکومتی
چی با تشکیل نمیکنین در تلویزیون دولتیتون همین خیلی برنامه زنگ قبول کنین این کار باید شما بکنین این کار حتما میکنه این حکومت دیگر راه نداره حکومت دیگره ما شهروندی حکومت خودت ای کدام گروهی گروه اوانگارد یا گروه پیروی پیشوای ملت ای کدام گروهی ما ای تمام گروه پروش بیزارم ما پیروی تاجیکستانی هم تمام خیر میگذاریم سر مسئله آیدی چوپلوسی چی گفتنی داری ویدیوی موندم کدامش تو در بسیارتر چوپلوس آدمی را میگن که برای شیرین کنی خچه شیرین کردن میره در پیش یک کسی که همون وای میکنه گفتی خیلی خوب شبی میکنه بله کمی گرم میگیره انا توری گفت انا ما با در همینجا چوپلوسای هستن که مثال برای خودشون شیرین کردن در گنو ترن از همه پرابلمو این قدر پیشروی این قدر استقلال دولت نادیده میگیرن برای آید موضوع خودت گپ زنیم آید این موضوع خودت مقطع شروعش نقطه موضوع خودت امی 6 تا ویدیو موندم هفته کدامش تو در طرف بسیار معقول شید و کدامش معقول نشید نواری که موندم آیدی لگن برداری بسکو ای شخصی کلیدی تو آدمی که طرف چی شما چی و طرف همین کولسی میکنه و چوپلوس و یتیم چوپلوس هنه یتیم چوپلوس کی یتیم سیمومی ساتوروویچ گوش که ما با اون سطح بلندی کارخانه دولتی را کار نداره ما ای آخه ویدیو شماندم کو گفت پیشوای معظم ملت قهرمان جانفیدا چی نیست چوپلوس نیست یا گفتگو چی میگوی ما همی بسیار وای میخونم وظیفه ما موجی رو ما همی قدر میرم میام نه که ما بسیارتر وستی میخونم بسیارتر کتابا رو میخونم از دوری آمده بشید کدامی که در وظیفه بود چی بود همی کارا میکرد یا خطا میگم کتابی چی را خونده برادر کتاب فضیلت های پیشوا من خیلی کتابا نخوندم من کتابای استاد رودکی را میگم گذشته ها را میگم همی سوال مرا جواب ده ای وقت شویره گذشته همی کارا میکردم در برای خوبی یگان و سرواشون برای خوبی یگان در همی کارا میکردن یا نه همش نمیکرد من تا جایی که من خوندم هیستوریاشونه نه بیای موضوع بره نشه یتیم فهمگویی که من کار ندارم چی من کار نداری بگوش چوپلوس های تمام میگذاریم دیگه مسئله ده ما که این همی خطا نمیشناسم برای همی گپ پست بلند نمیزنم که ماشینی که یا که چوپلوسی یتیم فهم برای که من قطعش بخیزم بشناسم همسایه برم باشد تو مقصد نه تو نوارش تماشا کردی من نوارش هموندم تماشا کردی نوارش هموندم تماشا کردی نوارش هموندم تماشا کردی اکا من نوارای همه چیزا در یوتیوب میبینم در یوتیوب یک وایش دگیده و یک کابینتی فویشخانه شدگی توری هر کس یتیم فویشه و گفتی تو یتیم و گفت فویشه یتیم و گفت فویشه یا در کابینت شدگیه در یوتیوب آخی در سوالی وقت جواب نمیتونه چی باید را گوش کنم میگم که تام رنگ من غریبی و چیزی که من اما شما را نمیشناسم یگون گپ پاست بالان گفتم که تیخیر نه تو گپا داشت تو جواب دادن نتونستی سر من سوال داشتم این تحقیق نیست تو از سوالای من گرفته است همین را میفهمی من سوال تگوش نکردم بگو این همه سوال کرد جوابتون بعد سوال مرا تو گفتی که یوتیوب کابینتی فاحشه‌خانه شده من میگم که همین یتیموف دامو فاحشه‌خانه شیشتگیه من یوتیوب نوارش موندم همین چیز درسته تو جواب ندادی کدام نوارش نفهمیدم نوار چی بود من راست دیگه کنه چه یک نواری همین لگن برداری خوگزنیش گفتی کی وای میگه که پیشوای ما همین چیزی بگم هم خوگزنیش در کابینت فاحشه‌خانه شدگانه من مثلا آدم که ابو عبدالله رودکی استاد ما مثال همه طرفه اسلام عبدالله رودکی و او طرف بعد سوال جواب نمیدی سوال همین جواب اخی یتیم در کابینت فاحشه‌خانه شدگانه چوپلوسه ما ترا گفتم که در یوتیوب این از پیغام میبرم ما نسبت خود یک گپ دروغ تحقیر میپرتم همین را باور نکنه اگون کرد تا ای سوال چی با گرفته است ها بگو ما بعد با دیگه سوالات در جواب بدم اکا یک دقیقه مرا گوش که تمام بعد بگو که تو سوال مرا گرفتی سوال مرا گوش که تمام نه ما ترا گوش کنه نمیتونم تا این موضوعی تا تخت دیگه خیلی ایشون داده سین این موضوع خطه همین را میفهمی یا کی نامتون کی نامتون چیه برای چی نه وای کرده نحرمتی کرده ای نگم برادر جان زیدم بخون بگو گوش که برادر اینا خود تو جانم بگو گوشت نمیکنم جانم نگو گوشت نمیکنم
حقیر نکردم نه نه به جانم بگو بعد گوشت میکنم جانم بگو برادر جان خودم بگو بعد گوشت کنم یا برادر جان شیرین بگو تمام توجیک تمام آدمی که با زبان توجیکی گپ میزنه برای ما برادر جان فهمیدی؟ نه مرا نمیگوی مرا خودم بگو الان دقیقه کمتر نه نزد مردم فخر کنم گوش که برادر ما ترا سوال دادم گفتم که اول بگو که ما قطعی تام که گپ زدم نو مشکسته گرفته است نو به حرمتی نکن مرا تری مرا کمتر چی کی جواب بگو برادر جان خودم بگو ما قد پیش مردم فخر کنم سوالی من نگرفت مقصدی مرا تو دقیقاً سوالی ما جواب ندادی برادر جانش بگو همین جانم دادم بهش به چشمون زپدلو میدونی مرا برادر جان بگو تو گپ با همین رنگ و کودکو زایب نرد سوالی مردکی مرا جواب ته بیا همین چیزا میلچوف کراو سبونه چی با چه میلچوف کرد هر دمون غریبه ما در غریبه ما نمره تای تاجیکستان چی خیلی در غریبی نمره ما تاجیکستان هم خشوب بی اگه جای فرمت دسای نه چند سال هم دوای پیتر من اگر با بگوی با نمره راسیس که خیلی بیا من با واش کار ندارم با کار شخصی آیدی موضوع چی گفتن نداره هفتن ویدیو اوندم کدامش تو در معقول نشید که کدامش معقول شد همین را بگو تمام ما میدونم مقصد زنگ زدن ما چیه آها چی بود مقصد زنگ زدن من یکی من رنگ شما غریبه من همین تاجیکستان خوبیاش هم دیدم بعدیاش هم بعد جایی که ما در خوبیاش بریم پلیچمون همونیم با قوتر شما خوبی کنه چی برای کرونا میکنیم نه برای تاکید میکنیم همین سوال در مورد ایران این را که بعد اویدی همین موضوع اویدی خوبی ها خوشروگی ها پیشروی تاجیکستان شد حتما زنگ بزن فکر تا خوش رو 10 مینوت 20 مینوت گپ زنم میشه باز موضوع ما اویدی چوپلوسی اویدی همین دوری اگه اونگاه دوری دیدستم و درنش دانه اما پیشروی را ای دوری در تلویزیون ای تو دیدستم که قدر آباد تمام آبادی خوشروگی زیباگی گپت قبول اویدی موضوع دوری اگه گفتن دیگه گپت قبول نه همه خوشروگی زیباگی اما طرفدار شما هم وقت نشم که شما در برابر همین ویدیوهای تنقیدیتون کم ویدیوهای خوبی رنبونه گپ نیسته آبا چای نازی موندم رحیم کریم شنیدگی هستی آزی موندمش ای خنده را کش نخندیدی دیگه گپیامو نه راستی گپ ندیدم تو حتما بدروی نو را ببین رحیم کریم ها ای خنده را میکشه کو امارا گریه میکنم زفر ما مقصد زنگ زدن ما فهمدم ترام ما با این طرف کردن از پروست ما دیدم کو همین مقصد همین شما اگر ایستینا تنقید کنین دیگه خوبیاش هم غلطاش هم میشه خب این گپ تو لگان روز یکی چیم بتا خشم بتا قبول میکنم اوی موضوع نش یگان گفتای نداره نه اگر شما ایمن در فکر خب خیلی کوکاوش خوش کردم علیا سلام علیکم و علیکم سلام من در پخش زنده هستم بله در پخش مستقیما اویدی موضوع اگه سخن داشته باشیم میشنویم شما رو درباره همین چاپلوس‌ها بله موضوع چاپلوس‌ها همین سر برنامه کمتر همون سخنهای چاپلوس‌های موندی همین سر ویرون شد برادر بخشش ما بخشش میپرسم ای نفرای بیننده‌ای که قهرتون میکنه غضبتون میکنه اویدی چاپلوسا ما موضوع ما میاد این ما دیگه نمیتونم دیگه خیلیش کنم یا که برای شما ایش نگم نه برادر 100% آفرین با گفتم برادر در نو گریه عبدالرحیم کریم گفتم که کسایی که عصبتون خرابه تماشا نکنه که گریه میکنه که در برابر شما گریه میکنه که یک دولیم تو نورداره بلند نشوه من برادر من خودم همین سخنهای و همین چاپلوسه طاقت گوش کردن ندارم برادر رنگ خودم مجبور خدشون گپ میزنم مجبور موضوع همین اکی برادر همو چی گم همو جامعه هم مثال اگر همین چاپلوس که بسیار باشد همین دولت یک نه همین نپرمیر دولت هم که چاپلوس زیاد شود همون حکومت همین دیکتاتور شده ایستاده میگیرد یکون خیلی تغییرات نمیشد برادر بله انمی لگن برداران که همین اومالیت در همین سر قدرت میمونن این طرف میبرنش بیا اون طرف میبرنش بیا آفرین برادر پدر
مادر آفرید. وقتی که همین کدام همه همسایه همین دولتی همسایه‌مون نگاه کن، مثال همین دور نمیریم همین قرقیزها ها، همین قرقیزان در لگندر بردار و همین چاپلوس و همین خدا بیخبراش نیست برای. بله قرقیزستان هم تعریف کنم چند بار که واقعا مردمی بدارن، رنگ ما خام نیستن. اگه قرقیزان در همین چاپلوس نیست، برای همین همه حکومت یگون خیلی دیکتاتوری شدن نمیتونه. این ما گریه میکند میگود ای امام علی تو برای پیش پدر مادرت گریه کن، مرگ به تو برای همین انسان ها. بیند گفتنی بسیار دارم برادر. خب خداحافظ. همه برادر که نشد همین لایک ها ده همین میبینم لایک هم سرم ویرون میشه. برادر ها همین که گوش میکنید همین لایک ها گذارید، پدلیت کنید، نشر کنید برادر ها، همین دستگیری کنید این برادر ها. دیگه مردم رو میفهمه انشالله برادر گپاره نیاز به گفتن نیست. میفهمد میدارد همین گوش کرده میستد آخر 1,500 آدم تماشا دارد 800 لایک خود نمیدونم. 1 ساعت بازی زنگ میزنم بود نمیدونم چقدر زیاد شد. خب همین برادر موضوع خوب است و من همین درباره همین برادر همین متحد شدن کمتر با صحبت کنید برادر. با موضوع چه داره؟ با این موضوع چه داره؟ من راستی موضوع علاهیده گفته خودت اتحاد. یک همین خواهشی ما مهاجران همین که همین درباره متحد شدن بسیار گپ زنید که وحدت برادرها همین کامنتاری ها به برادر می نویسد همین محلچی همین ملتچگی بسیار میکنه سرم ویرون میشه. بله درست نیست. برادرها همین باید متحد شدن دکار. وقتی که همین قرقیزا همین برادر قرقیزای میگود که همین قرقیزا دو خشای میگود. باز من همین درباره قرقیزای تاجیکا کمتر گویم همین کمتر صحبت میکنم میبرم میرم برادر. مختصرش بگی برادر. خیلی کرات که میکنم. قرقیز این قرقیز هم دو خش نیست. قرقیز هم فقط محلچگیش نیست. همین محلچگی نمیکند. قرقیز برای هوای محلچگیش نه همش سرجم متحد. ما برادر تاجیکا دوخ داریم، فقط ما همین محلچی ملتچگی ها ما بسیار هست. برای هوای ما پراکنده ایم. ما باید همین ملتچگی حیبان بردن دکو. نگوید همین من چی گم من خوجندی، من کولوبی، من بدخشانی، نگوید همین گپا. ما تاجیکستانی هستیم برادر. همین از برای الله همین نزد الله شاید همین نگوید همین گپاتون. همین گپا بسیار همین برادرای پراکنده میکنند. همین در کامنتاری ها فقط جنگ میگود تو این تو و این، نگوید همین گپا. بله این هم جماعت در همین گپ خود یک چی را بود کردید خاطر رسان میکنم داود محمد مرحمت گپ زنید. خوب گپ زن برادر جان. من اگر انترا خاموش کنم بعد گپ زنم. خیر نباشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. خدا باشه. خب خداحافظ. درباره جنگ در کامنتاری ها گفت که در همین اینترنت جنگ اطلاعاتی میگن. برادران هموطنا 2015 وقتی که مبارزه بگیم که رنگ دیگر گرفت، مبارزه آزادی خواه زیادتر حرکت کردن یا که مردم کمتر بیدار شد، 2015 در حال وزارت کارهای داخله یک گروه تشکیل کرد به نام گروه اوانگارد پیشاهنگ. یک گروه نامش همین خیلی ماند یا را مخصوص برای اتاکه یا که مبارزه بردن بر ضد آزادی خواه یا که جنگ کردن در مقابل آزادی خواه مبارزه مخالفا. گروه اوانگارد یک وظیفه گشت در داخل همین بود که همین عبارت به توزیع است میتینگ میکنن، میتینگ های ساخته طرف میدان میرن. یک وظیفه شون بود. 2017 کمیته ورزش و سیاحی یا کمیته کار با جوانان و ورزش سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان 2017 یک گروهی تشکیل کرد جوانان پیرو پیشوای ملت. او گروه ای چی عبارته؟ اونها فقط کارشون وظیفه‌شون تبلیغ رحمانوف در داخل تاجیکستان. تبلیغ رحمانوف مثلا
صورت و بیرق و فقط از صلح و وحدت از جنگ ایامو سالهای قبل یا پیش گپ میزنن در منطقه ها میرن سفر میکنن وظیفه او وظیفه اوانگرد این طرفه یا را میگن جنگ اطلاعاتی و یا به خاطر ایرا تشکیل کردن که ما هم قطعا لغلق کنه بشینیم اومالی جا کیف فیخچه بکنن یعنی باید سر به سر بشیم برای همین ما کم کم یارو برای چی من ازدواج میکنم همین چاپلوسا را شما بعضیت میفهمید دیگه زنگ نزنن برای زنگ نزنن یا سو میگیرن یا ای پشتی من نان میخرن همین چاپلوسا میرن میدونین نه برزیدی من گپ میزنن مینویسن یا که یک پوریگا میکنن یا ماهانه نمیدونم شاید 1,000 سومون بگیرن شاید که با اگر خشرو خوکش بشپن لگن برداری خشرو بکنن شاید تلفنشون پدر کبتن ایش هم امکان داره برای همین با اینو هیچ وقت سر به سر نشین این پیشنهادی من در کامنتر در یگان جا نه در آواز با یا گپ نزنین جا موقع نمر میدادگی نکنین این کار صاف نکنین یا همین بگن که ها بگوش پسندش نکن بهترین کاره خب یک زنگیگه قبول کنیم الو الو سلام علیکم در پخش مستقیم میشنویم شما رو سلام علیکم و علیکم سلام شما نازمه کو خوبه شکرانه خدا آیدی موضوع ما یکم گفتنی داریم فکر تا بشنویم همه کسا با مردم چی بکشت الو سلام علیکم و علیکم سلام سلام علیکم پخش ده بله پخش مستقیم داریم آیدی موضوع فکر نظر شما رو میشنویم خب موضوع اگر فکر نظر منابقین شما نوشته میکنین آینده که حتما همین خیلی کار پیش میبریم در کدام مسئله بیام مینویسم مسئله چاپلوسی در موضوع بیانه مرحمت فکرتون مینویسیم خب اول مرا بگین که چاپلوس گفته که مقصد که همونایی که در نظر شما همونایی که مدعای خانی میکنن و خط شعر میخونن یا یکون کاری دیگه میکنن همونا بله همون رو با چاپلوس میشناسم موضوع ما برای همیان موضوع خطه همیان بله مرحمت کو اوید موضوع چی بسنگی خب من اکره گوش کنیم مرا شما مسئله گرفته هستین که ای خواهد که مقصد که چاپلوسی را از بین بریم چاپلوسی را خشامتگویی را از بین بریم بله فرض کردین که فرض کردین که در شما زنگ میزنن در یک روز خیلی هر یک برنامه تان داره خیلی پوسکه 10 نفر اینا 5 نفر بله 5 نفر رو برای شما در زنگ زدن قینه ای 5 نفر چند تا همونو با گفته شما چاپلوس میگویم من حساب نکردم اگر بخوای حساب میکنم من سر خود سر کرده ما هم در قطور هموی ما نه اکنون مثلا از زنگ شما او طرف ولی من ترا نمیشناسم خشرو که تو کدوم طرفی در رفتی صحبت من آشنا میشم خودت کی خب فرض کردیم که رفتی که ما بودو منم مثال نه چاپلوس باشم و نه طرفدار شما باشم کیم بعد ما خیلی من نمیگم ما تو امروز همون کسا نگفتم طرفدار ما بشین یا شما یک گوشتون بگیرین در دیگری گوشتون تا با پارتنرش برن این گپ ما نگفته ما مردم بدور کسی نمیخواد ما همون کسا تو امروز گفتم که بیا دبر ما بیست ما شاهد داماد نیستم که یک تا شهرمرد رفیق میگن چی میگن نمتری دبرم قبول کنیم که اجازه بده نه اگه کلانی باید گفتم میشه زاید برای که خواهی نخواهی میخواهی که در بر مردم باشه به این تو یکان کار کردن نمیتونی یه خیلی کلانی باید هم گپ زدن خوب نیست انا گوش کن همونایی که زنگ میزنن و تصور میکنن شما کین چین چه خیلین چی میخواهین کین همو تو اویدی موضوع گپ زد چیکار داری او را ما امنیت نیستم و سوال جواب هم نمیکنم اویدی شخصیت چون اویدی موضوع گپ نمیزنی خودت با فکر شخصی خودت مردم های نمیدونم که من نمراشو نه قید کردگی من زبس نه چی نمیرنگ خودت زنگ زد من قبولش کردم فکرش گفت تمام
اینجا با دیگر رو شنویده استن شاید که تاثیر کنم مثال بگیم یا چاپلوس میشنوه خفه میشم با فکرم یا که فخر میکنه که در مورد ما گپ زدن خیلیده چاپلوس گفتن خیلی پیش او گپ گفتن مقصد که همه را در نظر گرفتن در کار نیست هستن بچه‌ای که دیستیت خب بیا هیچ کار در نظر نمیگیریم این مایل گپ تر من جا یک قبول میکنم هیچ کار در نظر نمیگیریم 7 نوار موندم همین 7 نوار امیرا در نظر بگیریم که نگیریم این 7 نواری که تو موندی 7 نوار ای بین همه 7 نوار موندگی یگان تشته زنگ زده گپ زدگی نیست کچیته نه چوپلوس هستن یا که نه من اوید زنگو نگفتم بله چوپلوس من قبول دارم گپ تا چوپلوس هم بله نه که ای بین همه 7 کس تو زنگ نزدیم که یگان تا اكو او زپدلو میدونه او خیلی مرا میخزه یتیم مد زنگ میزنه یا که اونا او رحیم کریم میخزه با هم جا یک خاتمه گپ زنه زورش نه گریک نه او چوپلوس بگوین میارزه برای که خیلی میگن روی شد میکنن شعر مینویسن و باید میخونن و یگون چی دیگه میکنن اینا که تو زنگ میزنن اکثریتش ممکن که در حقیقت زاینترسه و نباشه که مثلا شما خیلی گروپ هایی اما اگه در اینجا درباره گروه درباره شخصیتی گپ نمیزنیم که ما درباره موضوع کسی حتی این موضوع بیرون روه یا که اقرار کنه در حال میارمش در موضوع انا بخواهی که چاپلوسی ای بین بروه همین چاپلوسی ای بین بروه موضوع تا یک طرف میمونه قطعی نام مرده میشین چخچخ میکنی بحث میکنی باید در خودت چخیر بگم قویل میکنونی که هوا تا دیستیت نتوغری بدهی خطی چوپلوس یعنی که همینجا ما بحث کنم زنگ بزنم فکری خودت نمیه بحث کن بفهمون بگو خیلی اینجا این خیلی این نیشته چی خیلی کنیم با اویجا بعد در فکر خودت بعضی های روزی نمیشن تا اونا میدونن در زیر نوار شاید کامنتر نوشته هستن میدونی که خیلی مردم و بعضش تری کمی با سراسیمگی رو میتاد در حال یا حکم میکنه که اخورات میکنه که بیزه میزنه بعضی ها میگن که قطعی چوپلوسو گپ نزن میگن من فکری او رو هم میگیرم بعضی وقت خیلی میشن و او کسی که میگه که وقتی ما رو قطعی او چوپلوسو صرف کردستی چیکو نکردستی وظیفه تو همین چیز تو برنامه کردگی تو همین حل همین مسئله رو گفتستی حل مسئله در همیه قطعیش چخچخ کرده فهموندن در کره باید که ای بچه این اینجا ده این خیلی گپ های ای تو چوپلوسی تو تاری تو دوای کمه ده یا شعر بخون ای خیلی گپ قطعی نمیشه هر کس لیبور کسی دیگه هم باشه میگه خیلی حسرتت میکنه با چی فکر داری با جواب بنویسم که همین فکر اخته اگده چوپلوس قطعی تجربه کنیم که بعد تماشا میکنیم بعد میفهمیم که خطی رو گپ بزنم دوامش رو که نزنم تو بخواهی که اگر بین بروه تو اگر حل همین مسئله که همو چکار کردنی در همین اگر باشه باید تو گپ زنی باید تو بفهمانی او را بله آخه ما هم همین کارمون همیه نه که یک چیزی را باید برادر به نظر بگیری شما با مسخره گپ میزنی نه ازدواج سرشون میکنیم طرفدار همین رژیم امروزا نباشم طرفدار میشوم نه شما یک چی را توری بفهمیده چند کشی تا بیرون ای وطنی آخه در این سوالات چی میکنیم بحث کنیم وزی تو ایدی موضوع میفهمی داری؟ ما در خودت مثال آورده ما میفهمونم تا همین خیلی که ما تو مثال ای خودت آورده فهموندنی انا همین خیل ای خودش گرفته بفهمون همون کسی که هسته ما تو یک درس میکنم آها تمام چند کشی در بیرونی این فکر تا اینا نوشتم با فکر دیگه داری اویدی همی نداشته باشی خیلی از صحبت کردی دیگر رو را نوبت بتیم همین خیلی بکن که در همون تاجیکستان بدگی یوشو در حقیقت نمیدونن که گروه 24 چیه کیه برای او را این گروه تروریستی معرفی کرده شدگیه همون چیزا شما باید بفهمونن همون یوشو همون جبدگی کسی که هسته که در حقیقت خیلی نیست اگر نباشیم فهمای فکرتونه حتما چی میکنیم میفهمیم که خواب خداحافظ
ما کم کم شوخی هم میکنم یا که بگیم ازدواج هم میکنم چوپلوسا را خوبی برادر در مقبول نشده. الو الو فکرهای برادر تا جای درسته راست میگه. الو سلام علیکم. و علیکم سلام. این بخش مستقیمه یا؟ بله اویدی موضوع گفتن داشته باشی مرحمت. اویدی همون چوپلوسی. بله مرحمت. چه همون چوپلوسش کمارم؟ اون موضوع همون خیلی دیدم گفتم یا زنگل بزنم. خود ما تماشا نکرده اول؟ من نودرومم. چاپلوسی برادر یا که هموطنمون نفر میگن اگر ادبی بگویش تملق کن، خود شیرین کن، کمتر گپ گروبیتر بگم لگن بردار، کوسلیس، خوکشب که امروز در جامعه ما و شما زیاد شدگیان که به هر راه میخواهند چون یک مگس در اطراف شیرینی بگیرن نزدیک نه. اشتری کنیم همین را دفت کنیم خواهی. انا میرم ما مردم ما چی گرفته استم فکر شونه که ما میره چیکار کنیم در یک جایگی باز من میگم که همین چاپلوسی دیگه نکنین با یک ما نمیشه او را باید راهش بیایم کو. خود زایدی؟ بله بله. همین چند سال همین که گاب میزنی شو بخیزیم بریم و خوی بکنیم میکاگیم اون را. برادر وظیفه ما حاضرش در گپ زدنه. اوخی چند سال شید گاب میزنی بچه ما همین تا چند سال میبینم بانومی خودو. پیر نمیشه یعنی کیه اینا برادر نگاه که میگه که بریم گپ زنیم ما برای تو مثال نو میارم محمود اودینایف میفهمی میدونی کیه اینا بردن خودش تو گپ زد اپیشتم کی خست 14 سالش دادم شوخی نیست 14 سال گوش که یا گپت بگم ها ببین نشون بده همتری آدم نیست چی را نشون بده شما میفهم نه نگاه که اینا خودت میفهمی ها بیو بخیزیم بریم همه کسا و خیا باشه چند نفر بریم چند نفر مثلا تیاریم اینا ما خودت با چند نفر دیگه ما ایجا میزنم و خیا باشه شما چند ساله گپ میزنی نداره آدم و خیا 1000 2000 500,000 نمیدونم چند خواهد 500,000 باشد تمام گپ به ما نمیرسه برادر طرزی رفتن باید اول مردم در داخل آماده باشه امیرا میفهمی برادر اوزی رحمان گپ میزنه تمامش لرزه میگیره اوز امیرا اگه خود گپ زده خودش نمیتونه میدونه امیرا اوخی تو مرا بگو همین شما چند ساله گپ میزنی نه بچه وجود تایور شدگی ای با فکری ما همین چیز دیگه دیدن در گوه مسئله را خب این فکرتون حتما میبینیم یکم پیشنهاد دیگه آیده چی داری برادر؟ خیلی شوی خوز دیگه سوز باشه خب همین هموطنایی که سراسیمگی میکنی گپ همون حتی همون وقتی که زلو بدیم کنم سال پیش همون گپا را با میگفتن این همون تیار اینا باید بخیزیم و هموطنا کاری یک نفره باشه که من هیچ وقت با هیچ که گپ نمیگم یا که هیچ که گپ نمیگم خم تو خم میکنم کاری یک نفره باشه کاری 100 نفره حتی نیست الو و علیکم سلام در پخش مستقیم مرحمت فکرتون میشنه اومد بشتونه که اما مرده که این حاضر گفت که اکو اها وای راست میگود اکو وای سراسمگری نه اکو وای زیاد باید گفتنشو که فایده نداره اکو خسته برفتنم در کار نیست اکو چکار کنم این باید؟ این کسل که شما موضوع موندگی اکو این کسل یک 100 سال شد وطنی ما بهای خب دوره شعیبی هم بود همین خدر زیاد نبود اخی همین خدر زیاد نبود نه یا که عید از زیاد بود عید از زیاد بود فقط عید از زیاد بود ببا چما عید از زیاد بود ما ایصابات دادم که 2011 200 تا شعر در کتابی ایجادی پیشوای ایجادی جناب علی امامی رحمت 200 تا شعر در 2011 چاپ شده در کتابش 2016 847 تا 847 خوندم اجازه خوندمش
2018 شما با گام میزنم گپ زنید شما میگم که اکو این استخوان مردم ما با شتگی علاقه خب اینا شما کمتر سوس کردن خیلی فقط خسته برفتنم در کار است همونجا کدام آدمایی که چی میکنن کم کم نکزت کردن در کار یا کم کم یگان بچه‌ای که باشد یک وای کردنش لازم بله فقط یک تا دیگه من شما دیدم شما بچه یوش پنیت که فهمیش زور ما گپ ندارم شما حاضر میتونید که یگان برنامه خودتون با آناو کبیریه کبیریه فایرات تو است через аму программа через нам скайп میگید شما چی میگید من نمیفهم через аму میتونید که شما هوای فایرات کنید کبیریه چی با فایرات شما میتونید که محمد بولا چی با فایرات کنید اسکایپ کاتی برای چی فایرات کنم شما باید یک شوید این شما برای چی همه اتریت میکنید این شما باید همه یک شوید اکو اولی وقت نیست اخی اولی وقتی خودت میگوی یگون برشاد بیار یگون سولو یگون سولو دیر میشود اکو شما بینید که روز به روز یک تا آدم به عقل یا ترما شده یا که مرساز امین اهمیت میتید نی اهمیت میتون برادر امی خیلی ای بقربونی نمیروه که رژیم بقربونی نمیروه ما اولی چندین نفر دست میتینگی بعد پیروز شیم کجا همه مرد همه ترما شده که یک تا مثلا من میگم که یک تا پاپوشی که امو کرامت شریف بود که یک تا پاپوشی علیبای دپتات توجیکا بالا بود همه آدم مرد و یکی گفت که دلش زد و یک دلش زناندن که فهمدید می؟ بله و مثلا این همه این یک تا اینه این بسیار شما هر روز اهمیتی یک از مرد یک از ترما شد یک از کردی یکون هفته نیست که قربانی نشود اکو کی میره کی قدی کار میکنه شما اکو کی قدی خسخور اکو قدی می یا خوکشپ اکو قدی می کی قدی عصبی نشه واردرم خوب میشه عصبی نشه خوب میشه دیر میشه اکو جان دیر میشه جانم با جان پروس اگر ما میبینم فهمیش شما نقص من گار ندارم مثلا من آنو حق و بطل میبرد کو لوا بار مرده که میبینم فهمیشش کمتر فهمیشش کهنه کو لیکن اینجا بچه های شما فهمیشش نقص بسیار پروس همه اینا را اینی خودت بچه یوش سکایپ قطی فایرات میکنی программат ба ҳамина ваё қати маслиҳат мекунӣ любове промес трансляция ин карак қати мардуме ки тарафдоран суҳбат намекунӣ қати мардуме ки противникан шумо чоплус меги қати чоплусо суҳбат мекунӣ ана ин программаи ту навигарӣ мешавад бомба мешавад фаҳмидӣ бале фаҳмидам ягон пешниҳодгар доред бародар навигарӣ кунед ако куҷо навигарӣ кунед ин хел ки мо мерем вай кадоме ки мегам мана холама ин хелӣ кардам бовама ин хелӣ кардам и кор пеш намебурад ако бале хоб саломат бошӣ бародар фикрота навиштам баъзе фикрот ба фикри ма тоғрӣ меянд яъне ки рост меянд ман ҳам тарафдори баъзе фикрои худат ҳастам саломат бошӣ бародар як чизига ваё бадтарам хоб ваё бадтарам лекин ҳозир равшанӣ шумоя мо надисодем равшанӣ лидер нест якта муҳиддин кабирӣ 3 соат гап мезанад як бор варақа нигоҳ намекунад ако як бор варақа нигоҳ намекунад любой ҷой гапаш дако ягон хато намеёвӣ чӣ ман ина просад ман шумо ба гап мезанам ки любой специалист шинад гапои муҳиддин кабирия анализ кунад ин фикри шумоe ҷош хато меёвад нутқи тоҷикиш ҳамин хеле ҳаст ки ягон журналисти тоҷик ҳамина надорад тамом бале фаҳмидам ин фикри шумо ягон гуфтанӣ надошти оди мавзӯъ саломат бошӣ бародар یکی جمع شوید گفتنی من جمع شوید ما دنبال شما شویم مالی خداحافظ بابا چراغ فناری کنید اکو دوا خب یک هموطن بود فکرش گفت الو سلام علیکم و علیکم السلام اخیران زنگ انشالله
برادر در پخش مستقیم ما خیلی از صحبت کردیم، فکر میکنم زیادی بد شد. اخیرا آدم انشالله اوید موضوع فکر نظرت میخوایم بشنویم. بله اوید موضوع چند گفتن رو آخر نمیدونم اوید موضوع هست نیست. یکم گفتنیم همین است که برادر شما باید با همراهی در برنامه‌هاتون، در برنامه‌های گروه 24 حق و باطل با صدای مردم همه برنامه شما با محمد اقبال صدری هم مقصد جیغ بزنین، صحبت کنین. مقصد شما باید همتون یک شبین وقتی که شما مقصد محمد اقبال و اگر یک نشیم چی؟ بله نگم اگر یک نشیم چی میشه؟ چی گپ میشه؟ ما هممون گروه 24 حزب نهضت اسلام میخواه که رژیم رحمان از بین بروه، اما با راههای گوناگون، هر کار راهش هر خیلی. هممون یک جا که شویم، مقصد گروه 24 حزب نهضت پیمانی ملی و دیگر همش که یک جا یکی شد، مقصد پکا همین رژیم که از بین بود، بعد همین رژیم که از بین رفت، بعد همه برنامه خچه بگیره. مقصد کدومی که برید، مقصد کدومی خلق کدومی را که دستگیری کرد. خب برادر پیشنهادت خیلی بگیم که یعنی خیلی بسیار خوبه، میتونی که همون را بگیری بیاری پیش من. شما صحبت کردن در قطعی استادا مقصد قطعی با همراهی خیلی نه بیا اینا فکر اینا خودت یک شخصی در برنامه هاتون باید در برنامه های وایو شما مقصد باید زنگ بزنین، یک چند پیشنهاد کنین و در برنامه های شما باید وایو زنگ بزنن، یک اون پیشنهاد کنن در اینا ما برادر مردم در همش. بله برادر این هم جمع چی اخته همچون یک هموطن در بین، نه این طرف نه اون طرف پیشنهاد هم می نویسم. اینا انشالله ما زنده باشیم، هفته دیگه در پخش مستقیم هستیم. همون نمایشون رو گرفتی بیارشون یا که برو بفهمونشون بیان در پخش مستقیم که ما بفهمون و چی میخوان مردم بشنوه. میشه؟ نه دیدی؟ خیلی یکون چی من نگفتم، این همه یک پیشنهاد عادی بود، دیدی خودت نمیفهمی یا که نمیفهمم. دشواره مثلا من زنگ چند تا زنگشون میزنم پپادر نمیشم، من نمیدونم چه و اما علاقات خطی برایم. بعد در برنامه بعد دیگه پیشنهادی من همین که در همین برنامه ها صدای مردمش باشه، گروه 24ش باشه، حق و باطل یا حزب نهضت 100 120 130 هزار تماشابین های بعد برنامه بعد پیام افیر همونجا 4 5 هزار حزب محمد اقبال صدقی 10 هزار لایک میگیره. اصلا خلق لایک نمیمونن و همین برنامه را که تماشا کردی همین معقولت نشد نداره تماشا نکرد معقولت کشید لایک بچه گفت همون یک لایک های نمیدونم اخی از چی میترسن این مردمی معمولا که چه کلی مردم تماشا بینو بسیار میشون اخی همین دستگیری کردن در کار همین مقصد همین لایک که چه کلی برنامه که بسیار کشیدن پخش کشید انشالله که مردم بیدار میشه. مردم در چی و ترسیدگی که مقصد هم وابشه سختی بعد رحمان و ترساندگی خلقه ده. بله با میگن که بیم بخیزیم بریم تمام همه تیاره میگن. نه ولی مردم تیار شدگی نیست. اگر تیار ولی ممکن 5% تیار باشه. اتاق میگن که تیاریم 5% اگر تیار باشه کو برادر این لایک که نموندن значит تیار نیستن. ما تیار نیستیم значит هر برنامه 5 تا 15 20 هزار لایک گرفت بعد همون تماشابین 150 هزار تماشابین دارن برنامه میکی لایک نمیمونن. لایک برای چی نمیمونن؟ تماشا کردی دیدی کمی حقای اوکی لایک همون دیدی که با چی لایک دیزلایک شمون اوکی همین نمیدونم اوکی چی مردم های بفهمن که نمیدونم اوکی چی بگم با. خب امی صحبت خطا پرچه کرده الهیده مونیم چی خیلی برادر در شبکه مردم بشنود. با جان تمام میندار میشه. خداحافظ. در امان خدا برای کار شما دار. خداحافظ. خب نگاه کنید هموطنان عزیز، من شاید که چند تا نوارهایی که نوپرسیده قیچی کردم موندم
агар ҳар бародаре ки боша розӣ набоша овозша мондан ё ки ҳамо чиша навори порчаша марҳамат бига мо кур мекунем. Мо барои чӣ гапҳои хуб ё ки пешниҳодҳои хуба мемонем дар расонаҳо ё ки дар канал саҳифада ки дигарро бишнаванд бедор шаванд. барои ҳамин ман ҳамин фикра дорам, намедонам дигарро чӣ фикр доранд, фикри худ намегӯм. охирон занг бад илтимос хоҳиш мекунем ай ҳамватано ки мо зиёди бас гап зем, мо гуфтем 1 соат ки мо қариб 2 соат зиёд гап зем. охирон занг бад иншоалло хафа намешем, дигар бародаро дигар ҳамватано ҳастед давом метавонед ки тамос бигирен. хоб бародармон хай пешниҳодо кардак ва дигар ҳамватаное ки пешниҳод карданд пешниҳодошон иншоалло ба фоидаи мо шумо боша. мавзӯи мо буд оиди чоплусӣ ё ки хатари чоплусӣ дар ҷомеа. мо пешниҳод кардем ба нависанда, шоир, ба расонаҳо. иншоалло ки ин кора бикунед, ин фоида барои худтон дорад. шумо ҳама даъвои мусулмонӣ мекунед, як рӯз ай дунё мегзарен. мо агар ҳамин беморӣ, ҳамин чӣ бигем ки мараз, ҳамин бадира аз мардум берун кунем, дур кунем, беҳад савобай. кори хайрай, як кори хуб айти боқӣ мемонад, амали солеҳ. ин бемории чоплусӣ як ширк, як куфр, як риё, як нифоқе ки ба зудӣ инсон намеравад. наворҳо барои шумо пешниҳод кардем, яъне ки як намуна улгӯ. иншоалло ки бовар дорам таъсири худша мерасонад. то ҳафтаи оянда худои қодир якто нигаҳбони мо бошад. барои тамошо ва вақтона гузарондан ё ки сарф кардан дар ин барнома аз ҳамаи шумо миннатдорем ва ташаккури худам мерасонам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.